سلام، من سامان درس 4A از کتاب انگلیش فایل 1 میخوایم با هم دیگه اس پوزسیو رو یاد بگیریم، اس مالکیت رو یاد بگیریم و سوالایی که با هوز شروع میشن رو هم یاد بگیریم. یه سری کلمه ها در قالب خانواده رو هم یاد میگیریم. داستان چیه؟ به طور کلی قضیه اینه که توی این درس داریم درباره مثلا اشخاص مشهوری صحبت میکنیم که عکس با آدمای غیر مشهور دارن. مثلا این جیک جیلنهال، میایم میگیم که این کیه، مثلا دوست دخترشه، خواهرشه، مادرشه، بچه‌شه، کیشه. خب و به همین ترتیب واسه همه این یک خلاصه زمینه فراهم شده برای اینکه بپرسیم مثلا این شخص کیه، این فلان شخصه. خب و باورتون نمیشه چقدر گرمه، توی خونه نزدیک 40 درجه است. ببین بیرون چقدر دیگه. به حرمت این گرما یه لایک واسه ما بزن اون پایین، دمت گرم. یه لایک بذاری، کامنت بذار، حالشو ببریم. سابسکرایب کن، زنگوله‌شو هم بزن. حالا میایم یه ریدینگ رو اینجا میخونیم. گفته که I'm not famous but my brother is. من معروف نیستم ولی داشتم معروفه. خب خودم معروف نیستم ولی برادرم معروفه. حالا اینجا گفته look at the title of the article. گفته به تایتل این آرتیکل نگاه کنید. and the photo of dog. میگه که به تایتل این آرتیکل، تایتل این مقاله نگاه بکنید و عکس داگ رو ببینید. ببین چقدر شبیه یه کسیه که با ارد ایت هم قافیه است. خب میگه که who do you think his brother is. فکر میکنی داداشش کی باشه. do you think it's good or bad to have a famous person in your family. میگه که فکر میکنی خوبه یا بده که یه آدم معروف توی خانواده‌تون باشه. حالا read the article. Now do you know who Doug's brother is. میگه مقاله رو بخونید. حالا میدونی که داداش داگ کیه. does he like having a famous brother. آیا از داشتن یک داداش مشهور لذت میبره؟ حالا میایم میخونیم I'm not famous but my brother is. خب Doug is a businessman and a photographer. Doug یک تاجر، مثلا یه بیزنسمن و یه عکاسه. He is also the founder of Care to Learn. میگه که همینطور فاوندر، بنیانگذار، پایه‌گذار Care to Learn هم هست. حالا Care to Learn چیه؟ یه سازمانیه احتمالاً، الان میخونیم. An organization that helps poor children in the US do well in school. یه سازمانیه که کمک میکنه که بچه‌های فقیر توی آمریکا توی مدرسه موفق تر باشن. He's married with 3 children. میگه که ازدواج کرده و 3 تا هم توله داره. And he and his family have a normal life. و خودش و خانوادهش زندگی نرمالی دارن. But for many people, ولی برای مردم زیادی, he is always جای خالی's brother. که ولی واسه خیلی ها اون صرفاً داداش فلانیه. Dog's life can be difficult. زندگی داگ میتونه سخت باشه. People follow him on the street. که مردم توی خیابون دنبالش میکنن. They ask him questions about his brother's ex-wife, who is also very famous. میگه که ازش درباره داداشش سوال میکنن، درباره زن قبلی داداشش سوال میکنن که اونم خیلی معروفه. And their 6 children. و 6 تا بچه‌شون، درباره 6 تا بچه‌شون هم سوال میکنن. The paparazzi follow Doug's children and take photographs. خب پاپاراتسی هم اینایی هن که میان عکس میگیرن یه عالمه از آدما دیگه. یه پاپاراتسی ها بچه های داگو فالو میکنن و عکس میگیرن ازشون. But it also has advantages. میگه که ولی همینطور خوبی هم داره، چیزای خوب هم داره. I go to movie premieres and I meet famous actors. من میرم به مثلا افتتاحیه فیلمای خفن و بازیگرای مشهور رو ملاقات میکنم. And when I call people and ask for money for Care to Learn. میگه و وقتی زنگ میزنم از مردم برای اون خیریه که داشتم پول میخوام، کمک میکنه وقتی میگم که داداش فلانی. It helps when I say I'm جای خالی's brother. It helps when I say I'm جای خالی's brother. Doug is not jealous of his older brother. میگه که داگ حسودی نمیکنه به داداش بزرگترش. He is happy with his life. با زندگیش راضیه، خوشحال از زندگیش. I see the world of famous people from the outside. من میتونم از بیرون زندگی مردم مشهور رو ببینم. I can leave it but my brother can't. من میتونم ازش بکشم بیرون، من میتونم ازش بیام بیرون ولی داداشم نمیتونه. خب این کیه؟ داداش براد پیت دیگه. میایم اینجا مینویسیم براد پیت. به نظرت هنگ میکنه؟ نه هنگ نکرد. براد پیت.
میایم اینو حالا کپی میکنیم براد پیت's brother و اینجا هم مینویسیم I'm Brad Pitt's brother. خیلی خوب و فهمیدیم که کیه دیگه این. حالا میایم تمرین بعدی. حالا گفته look at some photos of actors with family. میگه که به یه سری عکسای بازیگرا با خانواده‌هاشون نگاه بکنید. With a partner choose A or B below. میگه که با یه نفر A یا B رو این پایین انتخاب بکنید. خب برای هر کدومش یه دونه چیز داده، یه دونه مثلا گزینه داده. مثلا برای شماره 1 کری مالگان نوشته، این کری مالگان این آقای همراهشه. 2 تا گزینه داده He's Carey Mulligan's husband یا brother. خب حالا مثلا من میگم brotherشه. بعدی مریل استریپ، این یه خانم دیگه است یا این یه خانم دیگه است نمیدونم. She's Meryl Streep's sister یا daughter. خب میخورد که سیسترش باشه. بعدی جیک جیلنهال She's Jake Gyllenhaal's wife or sister. من میگم که wifeشه. He's Will Smith's. این Will Smith من میگم sonشه. son یا brother. He's Mary Kate Olsen's father or husband. بهش میخوره که fatherش باشه. خیلی خوب. حالا میایم 4.1 رو گوش میکنیم و مطمئن میشیم. 4.1 1. He's Carey Mulligan's husband. Carey Mulligan's husband. husbandش بود. خب She's Meryl Streep's daughter. دخترش بود اون که گفتم میخوره خواهرش باشه. She's Meryl Streep's daughter. بعدی 3. She's Jake Gyllenhaal's sister. خاک من. She's Jake Gyllenhaal's sister. خواهرش بود. خواهری داری؟ درود بر خواهرت. اگه این شکلی هستید به من پیام بدید. He's Will Smith's 4. He's Will Smith's son. اسمش هم تری بود این اگه اشتباه نکنم. معروف نبود. He's Mary Kate Olsen's husband. درود بر شما. شوهرش بود. He's Mary Kate Olsen's husband. بسیار خوب. حالا میریم صفحه 130 گرامر بانک 4A. خب به بخش گرامر میرسیم. توی این بخش ما میخوایم پوزیسیو اس رو یاد بگیریم. اسم مالکیت رو میخوایم یاد بگیریم. مثلا میخوایم بگیم برادر براد پیت. چی میگیم؟ میگیم he's Brad Pitt's brother. برادر براد پیت، یه جورای brother of Brad Pitt، ولی خب اینجا گفتیم که نباید اینطوری بگیم. خب حالا مثلا برای چیزی که آخرش اس داره خودش چی؟ مثل جیمز میشه it's James's laptop. مثلا لپتاپ جیمز میشه it's James's laptop. It's my parents' car. ماشین پدر مادرمه. It's my parents' car. خب حالا یه دقیقه اینجا رو توجه کن. این چرا اینطوری شده؟ چرا این آپوستروف بعد اس اومده و بعدش دیگه چیزی نیومده؟ ببین موقعی که یه مثلا جمعی رو میخوای بهش اسم مالکیت بدی مثل parents، خب این آپوستروفه بعد از اس میاد. مثلا یا soldiers، مثلا فکر کنم میگفتیم که غذای soldier تمام شده the soldiers food، اونم همینطوری میشد. خب اسمی اومد بعد آپوستروف بعدش دیگه هیچی نمیومد. حالا یه داستانی داریم به نام whose. خب WHOSE. Whose bag is this؟ کیف کیه؟ این مال کیه؟ خب whose bag is this؟ It's Maria's. کیف کیه؟ این کیف ماریا. It's Maria's. خب و 2 تا مثال دیگه هم میایم با هم دیگه تو وایسش گوش میکنیم. 4.2 1. He's Brad Pitt's brother. It's James's laptop. It's Brad Pitt's brother. داداش براد پیته و it's James's laptop. و این لپتاپ جیمزه. خیلی گرمه. امیدوارم لایک کرده باشی. خب بعدی شماره 2 number 2. 2. It's my parents' car. It's my parents' car. همون داستانی که بهت گفتم اسم میاد آپوستروف میاد دیگه چیزی نمیاد. خب حالا بعدی این مال کیه؟ Whose bag is this? این کیف کیه؟ It's Maria's. It's Maria's. Whose bag is this? It's Maria's. خب این it's Maria's، این it is بوده it's شده و این اسی هم که Maria's گرفته اس پوزیسیو اس مالکیته. خیلی خب بعدی 4. The end of the movie is fantastic. I live near the city park. The end of the movie. خب به جای اینکه مثلا بگه the movie's end, the movie's outro, the movie's third act، گفته the end of the movie is fantastic. آخر فیلم خیلی فانتاستیکه، خیلی خفنه.
The end of the movie is fantastic و I live near the city park. من نزدیک پارک شهر زندگی میکنم. حالا یه سری قواعد کوچولو میخوام بهت بگم. ببین وقتی یه اسم مالکیت بعد از شخص میاریم میتونیم درباره خواهر مادر یارو صحبت بکنیم. حالا اینو واسه چی اینجوری میگم؟ برای اینکه یادت بمونه میتونیم درباره family و داراییاش هم میتونیم صحبت بکنیم، درباره خانواده و داراییاش. مثلا he's Brad Pitt's brother. This is Brad Pitt's car مثلا. خب هم خانواده هم دارایی. حالا with regular plural nouns با ناونای regular جمع شده آپوستروف بعد اسم میذاریم. مثلا it's my parents car مثلا و این یک ناونه که regular هست و plural هم هستش، یک ناون معمولی جمع شده از parents. خب پس آپوستروف بعد اسم اومده. اینو نمیگیم it's my parents کار، اینطوری آپوستروفس رو نمیاریم، اینطوری میاریم. وقتی که با پلورال ناون های irregular داریم کار میکنیم، با ناون های جمع غیر عادی کار میکنیم مثل children یا men، آپوستروف اس رو معمولی میذاریم. مثلا children's room، men's clothes. پس اونایی که با اسم معمولی جمع میشه آپوستروف بعد اسم میاد، اونایی که جمع مکسر میشه معمولی آپوستروف اسم میاد. خیلی خوب. خب حالا تصویر خودمو برمیدارم که اینجا رو بهتر متوجه بشیم. We use whose to ask about possessions. ما از whose استفاده میکنیم تا درباره دارایی ها سوال بفرماییم. مثلا میخوایم بپرسیم این دوربین کیه، میگیم whose camera is this. دوربین کیه این؟ و حواسمون هستش که این whose با این whose فرق میکنه. این مخفف شده یه who isه. خب ولی این whose یه معنی مالکیه داره. خب پس میگیم از whose استفاده میکنیم تا درباره پوزیشن ها سوال بپرسیم. پوزیشن هم با پوزیشن فرق میکنه به معنی مثلا وضعیت یا حالت. We can ask whose bag is this or whose is this bag. وقتی میخوایم بپرسیم مثلا این کیف کیه، میتونیم دو مدل بپرسیم. هم میتونیم بگیم whose bag is this، این کیف کیه اینجوری بگیم. هم میتونیم بگیم whose is this bag، هم میتونیم بگیم این کیف مال کیه، مثلا اینطوری بگیم. خب we can answer it's Maria's bag و میتونیم اینجوری جواب بدیم که it's Maria's bag یا it's Maria's. میتونیم بگش رو نیاریم آخرش. We don't usually use a thing به اضافه آپوستروف اس. مثلا معمولا نمیگیم the class is end، نمیگیم city's park، میگیم end of the class، میگیم the city park. اوکی حالا اینا چیزایی که با هر مثال یه خورده متفاوته، اونطوری باید یاد بگیر. آپوستروف اس گفته be careful with آپوستروف اس، مواظب باش وقتی داری با این بازی میکنی. میتونه دو تا باشه. توی مثلا Maria's mother این اسم مالکیته of Maria، ولی توی Maria's Spanish Maria is Spanish بوده، پس خلاصه شده is اینجا این آپوستروف اس. یه کوچولو باید حواست باشه. خب حالا اون بالا بهت گفتم whose و whose رو نباید اشتباه بگیری. این whoseی که آپوستروف توش داره خلاصه شده who is. مثلا who is that girl؟ She's my sister. She is my sister. ولی whose اینطوری میشه of who، مالکی. Whose bag is this؟ مالکی این بگ، مالکی این کیف. It's Jack's یا it's Jack's bag. Okay? Whose and whose are pronounced the same. whose اینطوری گفته میشن، هر دوشون پرونانسیشنشون یکسانه اما معنیاشون متفاوت. میایم این طرف صفحه و این تمرین‌ها رو با هم دیگه حل میکنیم. گفته look at the pictures، به تصویرها نگاه بفرمایید. Answer the questions with a short sentence، گفته به عکس‌ها نگاه کنید و این سوالا رو با یک جمله کوتاه پاسخ بدید. مثلا whose laptop is this؟ این لپتاپ کیه؟ It's Ryan's laptop. حالا خودش نوشته این Ryan's laptop. خب بعدی whose cars are these؟ و مثلا اینجا نوشته Blake، این ماشینا مال کیان؟ Whose cars are these؟ They're Blake's cars. ماشینای بلیک هستن. They're Blake's cars. خب حالا بعدی whose wallet is this؟ این کیف پول کیه؟ Whose wallet is this؟ It's Blake's wallet. کیف پول بلیک، it's Blake's wallet. خب بعدی whose magazines are these؟ اینا مجله های کیان؟ و بازم اون بالا نوشته که Ryan، نوشته Ryan. They're Ryan's magazines. میبینیم که معذرت میخوام ننوشته Ryan، اینجا کنارش هستش مگزیناش. خب بعدی whose watch is this؟ این ساعت مچی کیه؟
این میبینیم که بلیک اینجا ساعت مچی دستشه. میایم مینویسیم It's Blake's watch. Whose watch is this? It's Blake's watch. و Whose glasses are these? این عینک کیه؟ و میبینیم که این عینک روی کله رایانه. پس می‌نویسیم They're Ryan's glasses. خب حواسمون هستش که تمام این آپوستروف هایی که ما اینجا مشاهده فرمودیم اسم مالکیت هستن و اسم جمع یا اسم چیز ایز خلاصه شده ایز نیستن. حالا میدونی که منظورم این گلاسز و مگزینز و کارز و این حرفا نیست، منظورم بلیکس و رایانز و بلیکس و اینا. خب حالا گفته circle the correct form. اون حالت درست رو گفته دورش خط بکشیم. حالا ما یه جوری علامت میذاریم circle the correct form. مثلا مونیکا کروز is Penelope's sister. نه sisters Penelope. خب با همین سبک کم کم میایم پایین. مثلا it's my birthday's mother یا it's my mother's birthday. it's my mother's birthday طبیعتا. that's her parents' house اینطوری یا اینطوری parents' house اینطوری درسته. خب خطم خیلی هم خوبه. I'm tired when I go home at the end of the day یا at the day's end. at the end of the day میگیم نمیگیم at the day's end. البته the day's end هم درست میتونه باشه. those are friends my sister اشتباه. those are my sister's friends دوستای خواهر من. those are my sister's friends. بعدی the door of the classroom یا the classroom's door is open. این هر دوش درسته ولی این کتاب میخواد که ما اینو با عنوان درست بگیم. those students desks یا the desks students. خب طبیعتا اولی درسته. بسیار خوب. حالا گفته اینجا رو با هوز و هوز تکمیل بکنیم. یکی اون هوزی که با آپوستروفه، یکی همونی که بی آپوستروفه. خب مثلا whose car is this یا who's the man with dark hair میشه who is the man دیگه. خب حالا who is book is this که نمیشه، پس میگیم whose book is this. خب بعدی who is phone is that که نمیشه، پس میگیم whose phone is that. حالا میایم این یکی رو نگاه میکنیم. جای خالی your favorite singer آپوستروف اس داره. این who is your favorite singer خواننده مورد علاقت کیه؟ who is your favorite singer. بعدی جای خالی Kevin's girlfriend، پس اینم میشه who is Kevin's girlfriend. بعدی whose bag is this ولی اینطوریه whoseش. این کیف کیه؟ این کیف کیه که اینجاست whose bag is this. و who's their English teacher معلم انگلیسشون کیه؟ who's their English teacher. بسیار خوب. حالا میرسیم به صفحه بعدی و بخش vocabulary. میریم صفحه 155. خب صفحه 155 این شکلیه the family. خب الان میخوایم این عکس‌ها رو نگاه کنیم، نسبت همه این یکی‌ها رو نسبت به یکی از اینا بگیم، ولی قبلش میخوایم بیایم این نسبت‌های فامیلی رو یه بار با هم دیگه یاد بگیریم. Look at the two family trees. گفته به این دوتا شجره نامه نگاه بکنید. Look at the two family trees. Number the people in relation to Richard. گفته نسبت به ریچارد، نسبت این آدما رو به ریچارد بگی. Number the people in relation to Richard. خب اولی father پدر، دومی mother مادر، brother برادر، sister خواهر، نگی sister، sister خواهر، daughter به معنی دختر، فرزند دختر، نه اینکه مثلا دختر. خب son به معنی فرزند پسر و حواسمون هست که این son با این son فرق میکنه. این به معنی خورشید، این به معنی فرزند پسره. خب بعدی grandfather به معنی پدر بزرگ، grandmother به معنی مادر بزرگ، aunt به معنی عمه، uncle عمه و خاله، uncle به معنی عمو و دایی، nephew میشه برادرزاده خواهرزاده پسر، niece میشه برادرزاده خواهرزاده دختر، cousin میشه پسر عمه، پسر خاله، پسر دایی، پسر عمو، دختر عمه، دختر خاله، دختر دایی، دختر عمو فلان اینا. وایف هم که میشه همسر. خیلی خب میایم اینجا نگاه میکنیم شماره پدر بزرگ مادر بزرگ چند بود. میایم نگاه میکنیم grandfather شمارش 7 بود، میایم می‌نویسیم 7 و grandmother شمارش 8 بود، میایم می‌نویسیم 8. خب این مامان بزرگ بابا بزرگش. حالا مامان باباش میایم نگاه میکنیم mother شماره 2 بود، میایم مینویسیم اینجا Carol is Richard's mother، میایم مینویسیم اینجا شمارش 2. خب شماره 1 هم که Gary is Richard's father. خب حالا این دوتا هم uncle و auntش به حساب میان. حالا درگیر این نمیشیم که دقیقاً کدوم کی از اینا خواهر برادر، کدوم کی از این گری و فلان و اینا. این انتشه، این آنکلشه. به همین راحتی میایم نگاه میکنیم شماره انت آنکل رو. خانم انت میشد 9، آقای آنکل میشد 10. میایم مینویسیم 9 and 10.
10. میایم میگیم Nick is Gary's uncle. میگیم Sue is Richard's aunt. Nick is Richard's uncle. خب Carol is Richard's mother. Gary is Richard's father. John is Richard's grandfather. Jennifer is Richard's grandmother. حالا این کیه؟ کیت و استیون خواهر برادرشان دیگه طبیعتا. میایم پس نگاه میکنیم شماره خواهر و برادر رو پیدا میکنیم. خواهر میشه 4 و برادر میشه 3. میایم مینویسیم Kate is Richard's sister and Steven is Richard's brother. خب حالا اینا کیش میشن بچه های سیونیک دیگه. سیونیک کیا بودن؟ آنت و آنکلش بودن. پس اینا میشن کازن هاش. میایم میگیم Hugh is Richard's cousin. Sarah is also Richard's cousin. And damn, she looks kind of good. You know what I'm saying? پس می نویسیم cousin. و اتفاق جالبی که میفته اینا هر دوشون کازنن دیگه. پس میایم هر دو رو مینویسیم 13. حالا میایم بقیه خانواده‌اش رو نگاه می‌کنیم. این کیت که اینجا خواهرش بود می‌بینیم با یکی دوست شده به اسم کریستوفر و با هم 2 تا بچه دارن. روبی and Oliver. خب اسم بچه هاشونه. همینطور خود ریچارد هم اسم زنش اماه و با اما 2 تا بچه داره به اسمای کلوی و جیک. خب کلوی کیش میشه حالا نه بیایم اینو بگیم اما کیش میشه؟ اما میشه وایفش دیگه. پس میایم اینجا وایف رو پیدا میکنیم. وایف 14 است. میایم اینجا می‌نویسیم اما is Richard's wife. حالا daughter و son رو میایم پیدا میکنیم. daughter شماره 5، son شماره 6. 5 6 کلوی و جیک. حالا این یکی ها کیاشون میشن؟ اینا میشن نفیو نیسشون دیگه. Oliver is Richard's nephew و روبی is Richard's niece. حالا میایم پیدا میکنیم نفیو و نیسو. نفیو که پسر بود 11، نیس که دختر بود 12. میایم مینویسیم 11 و 12. خیلی خوب. حالا میایم یه جدول کوچولوکی اینجاست اینو حل میکنیم با هم. My father and my mother با هم دیگه چی میشن؟ My parents. مینویسیم my parents. خب My wife's mother and father این میشه parents in law. خب پدر مادر همسر یا شوهر گفته میشه parents in law. خب یا مثلا برادر اون شوهره میشه brother in law. خب My grandfather and my grandmother. My grandparents. می‌نویسیم grandparents. پدر بزرگ مادر بزرگمون. خب بعدی My son and my daughter. پسرم و دخترم my son and my daughter میشن my children. بچه هام. پسرم و دخترم میشن بچه هام دیگه. A husband and a wife میشه یک زوج، یک couple به معنی زوج. خیلی خوب. برمیگردیم صفحه 31. همه اینا رو قرار یاد بگیریم و خیالم راحت باشه که لایک کردی و کامنت گذاشتی و سابسکرایب کردی دیگه. برو کامنت بذار، همین الان برو کامنت بذار. گفته in pairs answer the questions. گفته که با هم دیگه جواب بدید این سوالا رو. Your mother's mother. مامانت کی میشه مامان بزرگت. می‌نویسیم my grandmother. مامان بزرگم. Your father's brother میشه my uncle. برادر پدرم میشه my uncle. حالا ندارم ولی خب your brothers یا your sister's daughter میشه niece. میگه که خواهرزاده یا برادرزاده که دختر باشه اون بچه میشه niece. خب your aunt's child میشه my cousin. بچه انتمون چی میشه کازینمون دیگه. خب your husband's یا wife's brother میشه my brother-in-law. اوکی میتونی به صورت خلاصه in-law هم بهش بگی. حالا کاری نداریم الان فعلا پاک میکنیم اینو. your niece's brother میگه که داداش نیست چی میشه. اینجا اومده کلک بهمون بزنه ببینه حواسمون هستش که نیس میشه دختر، نفیو میشه پسر یا نه. میگه که برادر نیست چی میشه my nephew. آقای کتاب بلدم، خودم بهتر تو هم بلدم. خب حالا میایم توی بخش pronunciation. The letter O. گفته listen to the words and sounds. گفته که به کلمه ها و صدا گوش بکنید. صدایی که پخش میشه گوش بکنید. خب then listen and repeat. و بعدش گوش کنید و تکرار بکنید. میایم گوش میکنیم تکرار هم میکنیم. 4.4 Up صدای Mother Brother. میبینیم که صدای رو میخوایم یاد بگیریم. Up mother brother son husband uncle couple cousin. خب Son Husband husband Uncle couple Couple Cousin. همش صدای میاد. خب
خب و اینجا هم بهمون گفته که حواسمون باشه که مثلا یه دونه حرف او ممکنه چندین تا صدا داشته باشه. مثلا صدای آ میتونه داشته باشه مثل not، صدای او میتونه داشته باشه مثل photo، صدای آ میتونه داشته باشه مثل mother و صدای او هم میتونه داشته باشه مثل تو. خب پس کلک اینو نخورین، یه سوراخ حقه بازه. خب حالا اومده اینجا گفته how is the letter O pronounced in these words. گفته که حرف او توی این کلمه ها چجوری تلفظ میشه، چجوری pronounce میشه. Put them in the correct column. گفته بذاریدشون توی ستون درست. column میشد ستون، row میشد ردیف. خب میایم با هم دیگه دونه دونه اینا رو نگاه میکنیم. clock مثل doctor، صدای اوکی مثل چی؟ home نه، مثل hot میایم مثلا مینویسیم اینجا hot رو اضافه میکنیم. دیگه چی میخونه با این؟ hot job هر دوش یک صداه، میایم job رو هم اینجا قرار مینهیم. خب hot و job. حالا دیگه چی؟ London model آره این میخونه، پس میایم model رو هم اینجا قرار مینهیم. دیگه چی میخونه بچه ها؟ money no one stop اینه که میخوره. خب میذاریمش اینجا. بسیار خوب. حالا میایم بعدی توی صدای او مثل phone، مثل don't. دیگه مثل چی؟ مثل go. میایم اینجا مینویسیم go. دیگه مثل چی؟ مثل دقیقاً بعدیش home home. میایم میذاریمش اینجا. دیگه چی هست؟ یه راهنمایی میکنم اینه no، نمیگیم no، میگیم no. خب حالا بعدی مثل صدای up مثل come بیا up. خب دیگه چی میخونه باشه؟ London میایم مینویسیم. دیگه چی؟ اون money که گفتم با یه حالا لحن خاصی money. دیگه چی؟ one خب ایناش میایم مینویسیم one. و هر آنچه که باقی مانده که فقط یک کلمه است میشه who او boot do who. خب صدای او. میایم 4.5 رو گوش میکنیم با هم دیگه. 4.5 clock صدای doctor hot job model stop. خب صدای حالا بعدی Phone. صدای او don't go home no ببخش up صدای خب come London money one. حالا صدای boot مثل Boot. صدای او مثل do مثل who. خب حالا میایم یه چیزی امتحان کنیم. من میشم A تو بشو B. خب من میگم who's that تو بگو my mother. خب پس من A رو میگم who's that. نوبت تو. حالا من میگم she's very young خیلی جوونه. تو میگی no she's 61 she's a doctor. این چیزی بود که تو گفتی. خب حالا میایم بعدی. دوباره من A رو میگم تو B رو بگو. هر چقدرم اشتباه گفتی اب نداره، کسی که اونجا نیست اب نداره. من میگم who are they. تو میگی my brother and his son. من میگم do they live in London. تو میگی no they don't. آفرین. خب بعدی what's her job. من میگم تو میگی she's a model و she earns a lot of money. اون یه مدله و خیلی پول در میاره یا که عالمه پول در میاره. خب حالا تو میشی A من میشم B. تو میگی who's that. من میگم my mother مادرم. بعد تو میگی she's very young خیلی جوونه. من میگم no she's 61 نه 61 سالشه she's a doctor اون یه دکتره. خب who نه اینو تو میگی من میگم my brother and his son. بعد تو میگی do they live in London. من میگم no they don't. و تو میگی من میگم she's a model اون یه مدله she earns a lot of money یک عالم پول در میاره. خیلی خب اگر این جواب داد این مدل نقش بازی کردنه توی کامنت ها لطفاً بنویسید نقش بازی کردن جواب میده. این حقیقت دارکی از الانمونه. خب داریم انگلیسی درس میدیم فلسفیش نکن. اینجا گفته که listening and speaking یه سری آدم داریم. این کیه؟ مارک قیافش این شکلیه. اینا کیان؟ سلیا کارلوس and دانیل. خب و اینا کیان؟ تیم مریم الکس and هلن.
باید بفهمیم کی به کیه. بسیار خوب. میایم اینجا گفته listen to Grace showing a friend photos on her phone. میگه که به گریس گوش کن در حالی که به یه دوستش توی گوشیش عکس نشون میده. Who are Mark, Celia and Miriam? Complete the first row of the chart. گفته که اولین ردیف، رو گفتیم میشه ردیف، اولین ردیف جدول رو کامل کنید. ما میگیم باش. میایم با هم دیگه این وایس رو گوش میکنیم و طبق معمول با نوشتهش رو برات آوردم. 4.6. Who's that? Who's that? That's my boyfriend, Mark. گفته که who's that? اون کیه؟ انا گفته who's that؟ و گریس جواب داده که that's my boyfriend Mark. دوست پسرمه، مارک اسمش. خب بعد He's good looking. How old is he? he's good looking. خوش تیپه، ماشاءالله، هیبت مرد. he's good looking. how old is he? چند سالشه؟ 26. 26. What does he do? what does he do? چی کاره است؟ 26 سالشه، چی کاره است؟ خب He's a medical student. He finishes this year, I hope. و محرم شده نوحه‌ای دارن پخش میکنن بیرون. من میترسم این نوحه‌ای که دارن اینا میذارن باعث بشه که ویدیوی من کپی رایت بخوره. ببین تو رو خدا نگاه کن زندگی ما رو. گفته he's a medical student. He finishes this year, I hope. یه دانشجوی مثلا پزشکیه، امسال درسش تمام میشه امیدوارم. Where does he study? کجا درس میخونه؟ Where does he study؟ و جواب میده At Indiana University School of Medicine. At Indiana University School of Medicine. توی School of Medicine ایندیانا یونیورسیتی اینو مطالعه میکنه. مثلا توی دانشکده داروپزی دانشگاه ایندیانا. خب does he like it? Does he like it? خب حال میکنه؟ Yes, he loves it. And this is my sister Celia and her kids. پس سیلیا بود. Yes, he loves it. آره عاشق این کاره. And this is my sister Celia. و این خواهرم سیلیا. And her kids. و اینم بچه هاشن. خب Ah, she looks like you. Yes, she does. How old is she? میگه که she looks like you. چقدر شبیهته. She looks like you. و میگه که yes she does. بله که شبیه همه، انگار که خواهرم باشه. من میپرسه how old is she؟ چند سالشه؟ و She's میگه 35. She's 35. 35 سالشه. خب How old are the kids? How old are the kids? چرا توی این کتاب اینو نوشته؟ گفته که how old are the kids؟ بچه ها چند سالشونه؟ How old are the kids؟ خب Carlos, the little one, is 2. And Daniel, the older one's, 6, I think. They live in Chile, so I don't see them very often. میگه که Carlos the little one. Carlos که اون کوچولو است میشه در واقع این. Carlos the little one is 2 سالشه. و دانیل the older one. و دانیل که سنش بیشتره، نه اینه پس این کارلوسه، این دانیله. خب the older one's 6 I think. و فکر کنم اون یکی 6 سالشه، اون که سنش بیشتره. They live in Chile so I don't see them very often. خب میگه که توی شیلی زندگی میکنن ولی برای همین زیاد نمیبینمشون. I think. They live in Chile so I don't see them very often. Is that another sister? No, she's my sister-in-law, Miriam. She's married to my brother Tim. حالا اینجا گفته که is that another sister؟ آیا اون یک خواهر دیگته؟ Is that another sister؟ آیا اون یک خواهر دیگته؟ No, she's my sister-in-law, Miriam. میگه که نه، sister-in-law مه. She's married to my brother Tim. پس زن داداش یارو میشه sister-in-law این. خب اسمش هم میریامه. و What does Tim do? گفته که my brother Tim. و اینجا گفته که what does Tim do؟ تیم چه کار است؟ خب He's a lawyer and Miriam's a teacher. He's a lawyer. اون یه وکیله. And Miriam's a teacher. و میریام هم یک معلمه. خب How old are their children? How old are their children؟ بچه های اونا چند سالشونه؟ How old are their children؟ Alex is 4 and Helen's 13 months now. Alex is 4 and Helen's 13 months now. یعنی که الکس 4 سالشه و هلن هم الان 13 ماهشه. خب They're so cute. So, how about you and Mark? When's the wedding? میگه که they're so cute. خیلی کیوتن. So, what about you and Mark؟ و خب حالا خودتون مارک چطور شیتون؟ When's the wedding؟ ازدواجتون کیه؟ Wedding? No thanks. I'm too young. در واقع عروسی دیگه. عروسی میشه wedding. میگه عروسی؟ نه بابا بی خیال. I'm too young. خیلی سنم کمه. I'm too young. خب سیلیا کیش میشد sisterش. پس میایم اینجا می‌نویسیم sister. میریام کیش میشد sister-in-law. حالا میایم نگاه میکنیم more information رو پر میکنیم. مارک چی کاره بود؟ دوست پسر
میایم نگاه میکنیم. He's a medical student. He finishes this year I hope. خب میایم مینویسیم. اینو در واقع گشاد بازی در میارم، اینطوری می‌نویسم He's a medical student و he finishes this year و امسال هم درسش تمام میشه. حالا میایم درباره سیلیا اطلاعات بیشترش رو در میاریم و برای مارک میتونیم این رو هم بگیم که در واقع he، اینو بزرگ باید بنویسیم چون اول جمله است. He studies at Indiana University of School of Medicine. در واقع Indiana University School of Medicine. خب حالا میایم واسه خارش مینویسیم اینو. مینویسیم she's 35. 35 سالشه این خانم سیلیا که خواهر این بود. She's 35 and she has 2 kids. و 2 تا هم بچه داره. She has 2 kids. حالا درباره sister in law چی گفته بود؟ پس یه تیچر بود و 2 تا هم بچه داشت. خب she's a teacher. مینویسیم she's a teacher and she has 2 adorable children و 2 تا بچه با نمک داره. این هم از این. توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه ورک بوک درس 4A از کتاب انگلیش فایل 1 رو حل کنیم و بریم جلو. توی روال جدیدمون اول سوالا رو جوابشو مینویسیم، بعد میایم توضیح میدیم که چرا اینا جوابش این میشه. توی بخش گرامرش میایم پوزسیو اس رو و کلمه whose رو یاد میگیریم. گفته که یه دونه آپوستروفی توی جای درستش تو جمله ها اضافه بکنیم. خب چجوریه؟ مثلا Martha is my brother's girlfriend. این اسم مالکیت میخوره به brother's girlfriend. دوست دختر داداش هست دیگه. Martha is my brother's girlfriend. Do you know Barbara's sister؟ اینو من بعد اینجا میذاشتم یادم رفته. Do you know Barbara's sister؟ خواهر باربارا رو میشناسی؟ این یکی. Tim's wife is Brazilian. زن تیم برزیلیه. Tim's wife. I work in my father's store. من توی مغازه پدرم کار میکنم. I work in my father's store. The Volvo is my parents' car. خب گفتیم که وقتی جمع باشه یه نئونی، این اسم مالکیت، این آپوستروفه رو میایم بعد اسم جمعش میذاریم و دیگه اسم مالکیت دوباره نمیذاریم. خب ولی این یکی فرق میکنه. The children's room is very messy. اتاق بچه ها خیلی کثیفه، خیلی به هم ریخته است، شلخته است. Chris's friends are in Thailand. دوستای کریس توی تایلند هستن. Chris's friends are in Thailand. خب و این میدونی رو تیشرت هم چی نوشته؟ توی توی استوری یه دونه پیتزایی بود. این لوگوی اون پیتزایی است. Where is the men's hairstylist؟ میگه که آرایشگر مردان کجاست؟ Where is the men's hairstylist؟ گفته که look at the apostrophe s in the sentences. Write A برای پوزسیو or B برای S. خب قضیه چیه؟ ما الان میخوایم تمرین کنیم تشخیص دادن این که کدومی که از اینا اس ایزه که خلاصه شده یا کدومی کیشون آپوستروف اس پوزسیو، اس مالکیته. میایم اینجا نگاه میکنیم. A برای پوزسیو. Kate's sister. خب این طبیعتاً پوزسیو. A نوشته خودش. His mother's very short. داره میگه his mother is very short. His mother's very short. مامانش خیلی قدش کوتاه. نوشته B کنارش. خب اوکی B. His mother is very short. My cousin's apartment is very big. My cousin's apartment. پس این اسم مالکیت دیگه A نوشتیم. میگه Our grandfather's 70 today. پس داره میگه Our grandfather is 70 today. امروز پدر بزرگمون 70 سالش میشه. B میذاریم. Their uncle's a pilot. میگه که عموشون یه خلبانه. Their uncle's a pilot. Pilot میشد خلبان دیگه. Uncle is a pilot. این اسم ایز بوده خلاصه شده. Jim's children. اصلا بقیه‌اش رو لازم نیست بخونیم. این اسم مالکیته. Jim's children. بچه های جیم. My brother's wife. این هم اسم مالکیته. همسر برادرم. My brother's wife. ولی این یکی ایز بوده خلاصه شده. Her name's Lucy. اسم اون خانم لوسیه. Her name is Lucy بوده خلاصه شده. حالا توی تمرین بعدی اومده بهمون گفته که جمله ها رو با whose یا whose کامل بکنیم. یکیشون WHOSE یکیشون WHO''S. خب whose bag is that؟ داریم میپرسیم مال کیه این کیفه. Whose bag is that؟ ولی وقتی میگیم who's the woman in the red dress داریم میگیم اون زنه کیه. خب نمیگیم مثلا red dress مال کیه، میگیم اون زنه کیه. خب who's the woman in the red dress؟ Whose dictionary is this؟ این دیکشنری کیه؟ Whose dictionary is this؟ Who's her husband؟ داریم پرسه که همسرش کیه، شوهرش کیه. Who's her husband؟ Who's the man with the notebook؟ اون مرده که دفتر دستشه کیه. Who's the man with the notebook؟ و
Whose pens are they؟ داره میگه اینا خودکارای کیان. فرق میکنه با اون که میگه این یارو کیه. خب Who's your English teacher this year؟ کیه معلم انگلیسیتون امسال؟ خب Whose books are they؟ اونا کتابای کیان. خب پس تفاوت این whose و این whose رو باید تا الان بیشتر درک کرده باشی. خب حالا این طرف گفته که درباره عکس‌ها سوال بنویسید. یه سری عکس اینجا، یه موبایل، یه نمیدونم تلفن، شارژر، هدفون، چیه، گفته که درباره اینا سوال بپرسید. بگیم اینا مال کیان. خب نکتهش اینه که مثلا برای سانگلاسز یه جورای پلورال به حساب میاریم میشه، برای کیز پلوراله. خب هدفونز هم همینطور، ولی مثلا امبرلا یکیه. چجوری میشه؟ اینجوری که whose phone is it، نگفتیم whose phone is those یا مثلا هرچی. whose phone is it مفرد دیگه. whose phone is it. whose sunglasses are they یا are those میتونیم بگیم. whose charger is it، شارژر کیه برای شماره 3. اینا یه سری کلید دیگه. whose keys، whose umbrella is it و whose headphones are they. ببین اینایی که they گفتیم و میتونی تو those هم بگی. whose sunglasses are those و این دوزه اتفاقا یه خورده توی محاوره نرمال تره، ولی توی جوابای این کتاب گفته که whose keys are they، whose headphones are they، ولی خب توی محاوره بیشتر میگن those، whose headphones are those فلان. خب ولی تو اینو یاد بگیر فعلا، در نظر داشته باش که اونم درسته ولی اینو واسه این کتاب و امتحانش استفاده کن. حالا میایم سوالاتی رو که این بالا گفتیم و اینجا جواب میدیم. مثلا it's my boyfriend's phone، their Evan's sunglasses، مثلا sunglasses های ایون هستن، ایوان. It is Sandra's charger، مثلا شارژر ساندراه. They're my sister's keys، مثلا کلیدای خواهرمن. زیرش نوشته دیگه مثلا ایوان، ساندرا، my sister. It's my father's umbrella، چتر پدرمه. و they're Amy's headphones، اونا هدفونای ایمی هستن. حالا توی وکابولری میایم برای مؤنث و مذکر یه سری چیزا رو تمرین میکنیم. مثلا grandfather معادل مؤنثش چی میشه؟ میشه grandmother. mother معادل مثلا هم رتبه مذکرش میشه father. aunt uncle. wife husband. sister brother. daughter son. حواسمون هست که son به معنی فرزند پسر با اوه. niece و nephew. cousin و cousin. کازین مؤنث و کازین مذکر هر دوشون کازن خونده میشن. حالا اینجا اومده همون نسبت فامیلیا رو یه خورده چیزترش رو بهمون گفته. مثلا گفته my father's brother is my uncle، داداش بابام میشه عموم. my sister's daughter، بچه خواهرم میشه نیس من، my niece. my mother's sister، خواهر مادرم میشه خاله من، my aunt. my father's mother میشه my grandmother، مامان بابام میشه مامان بزرگ من دیگه. my aunt's daughter is my cousin، دختر مثلا خاله من میشه کازین من، دختر خاله من. my mother's father is my grandfather، بابای مامانم هم میشه بابا بزرگم. my brother's son is my nephew، وقتی که زاده خواهر یا برادرمون مذکر باشه میگیم nephew، وقتی مؤنث باشه میگیم نیس. حالا my sister's husband، شوهر خواهر من میشه brother in law من، برادر در قانون من، مثلا brother in law. my husband's mother، مادر شوهر من میشه my mother in law. my father's new wife is my stepmother، میگه که همسر جدید بابای من که مامان من نیست میشه مادر خوانده من، مثلا my stepmother. خب حالا توی تمرین بعدی گفته که به این شجره نامه نگاه کنیم و به این سوالا درباره خانواده میا جواب بدیم. Who's Lily؟ میایم نگاه میکنیم کیه لیلی؟ میشه مامانش. She's Mia's mother. Who's Leo؟ He's Mia's husband. نگاه میکنیم آره با این ازدواج کرده. Mia's husband Leo. خب Who's Emily؟ She's Mia's sister. پس بعد توی زاده های مارتین و لیلی که با اون باباش بودن باشه و بله میبینیم که خوب چیزی هم هست امیلی. Who's Emily؟ She's Mia's sister. Who's Matt؟ He's Mia's son. مت کیه؟ پسر میاه، فرزند پسر میاه. Who's Becky؟ She's Mia's niece. میگه خواهرزاده یا برادرزاده میاه، بکی، که آره دیگه این در واقع شوهر امیلی به حساب میاد. اینا هم بچه هایشونن. این میشه نیس میا، این میشه نفیو میا. خب Who's Mike؟ حالا مایک کیه؟ نگاه میکنین که مایک شوهر امیلیه، امیلی هم خواهرش بود، پس این میشه brother in law میا.
brother-in-law. خب میایم نگاه میکنیم he's میا's brother-in-law. who's Poppy? she's میا's daughter. میبینیم که بچه‌ش اسمش پاپیه. خب she's میا's daughter. who's Connor? he's میا's nephew. گفتیم این نفیوش میشه. و who's Martin? he's میا's father. ناشش این مارتینه و بابای میاه. بسیار خوب. حالا اینجا گفته think about people in your family. گفته به افراد تو خانواده‌تون فکر بکنید. What are their names? اسمشون چیه؟ Write about 6 people. درباره 6 نفر بنویسید. خب حالا چون من این ویدیو رو تو اینترنت قراره بذارم درباره خانواده واقعیم، خب خانواده‌ام اسمشون رو نمیذارم اینجا. و مثلا مثالایی که میزنم اینطوریه که my mother's name is لولا. خودش گفته کتاب اسم مامانم لولاه. من گفتم my co-worker's name is علی. اسم همکار من علیه. My guitar's brand is Ibanez. برند گیتار هم مثلا آیبانزه. بدین صورت. و یه نظر بده این پیکاپ پایینی خوشگله اینجا، یعنی که ورش دارم بذارم رو اون گیتار چوبیه. هر دوش هم کار آقای شمسیه. پیکاپ های ریگل حلف ندارن، برید بخرید. بعد my boss's name is also علی. اسم رئیسم هم علیه. اسم اونم اسمش علیه. My cousin's name is سیاوش. اسم پسرم سیاوشه. My teacher's name is کومار. اسم معلم گیتار سازیم کوماره. My guitar's name is ایچی. اسم یکی از گیتارام ایچیه. حالا توی بخش pronunciation گفته cross out the 3 words with a different sound. gofte خط بکشید روی 3 تا کلمه‌ای که صداشون فرق داره. حالا من کنارشون نقطه گذاشتم. ببین همه این کلمه ها قراره که مثل این صدای آ بدن. brother, hungry, son, husband, uncle, cousin. ولی مثلا nurse, model و journalist این صدا رو نمیدن. پس اومدیم علامتشون رو گذاشتیم. این از این کاری نداشت. و گفته که match sentences 1 through 4. این 4 تا جمله رو با این ساوند های A through D match بکنیم. مثلا those phones are old. صدای O داره. کدوم صدای O داره؟ B. phone. O. خودش هم phone داره توی مثالش. Who are you؟ خب صدای بوت میده دیگه، صدای او. میایم مینویسیم D. Their son comes every Monday. پسرشون هر دوشنبه سر میزنه، هر دوشنبه میاد. مینویسیم A. Tom's doctor is Scottish. Tom's doctor is Scottish. میایم clock. صدای یکم فرق داره با این اوکی؟ هم خنده داره ولی خب همینطوره. مینویسیم C. و همین. توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه درس 4B از کتاب انگلیش فایل 1 رو یاد بگیریم. تو این درس میخوایم برنامه 2 تا آدم واقعی رو ببینیم که دسته بر قضا ایرانی هم هستن. این برنامه‌شون رو مطالعه کردن بهمون اجازه میده که اول روتینا رو یاد بگیریم، چجوری بگیم و این حرفا، و اینکه یاد بگیریم ات و این و آن و فلان و اینا رو کجا باید یاد بگیریم که برای خیلی‌ها سوال بوده. در نهایت تصمیم میگیریم که برنامه روزانه کدوم یکیشون خسته کننده تره و یه چیزایی هم خودمون یاد میگیریم که بنویسیم درباره مثلا یه روز عادی خودمون. 4B from morning to night. از صبح تا شب. from morning to night. خب چیا رو قراره یاد بگیریم؟ prepositions of time که میشه at و این و آن و اینا رو میخوایم الان یاد بگیریم، و مکان at and to. خب این برای خیلی ها سوال بوده، زیاد توی کامنت ها اینو نوشتیم، پس به این درس خوب دقت کنید. اگه لازم باشه چند بار بزنید عقب و یادتون نره که لایک کنید و کامنت بذارید تا من انگیزه بیشتری داشته باشم. و میخوایم دیلی روتین رو هم یاد بگیریم. توی بخش اسپیکینگ، مهارت اسپیکینگمون هم میخوایم یاد بگیریم که کلمه ها رو چجوری به هم بچسبونیم که انگار نیتیو هستیم و داریم صحبت میکنیم. خیلی خوب. میایم توی بخش وکابولری. توی بخش vocabulary میایم daily routines رو نگاه میکنیم. توی این وایسی که قراره گوش بکنیم چی قراره بشنویم؟ ببین یه سری سر صدا قراره بشنویم و میخوایم تشخیص بدیم که کدوم یکی از این سر صداها کدوم یکی از ایناست. مثلا صدای لباس پوشیدن یا صدای صبحونه خوردن، صدای دوش توی حمام. خب میایم گوش میکنیم با هم. 4.7 1 این اولیش بود که wake up بود، خودش هم نوشته، و برادر موقعی که بیدار میشه انگار دارن ارش میکنن. میایم بعدیشو گوش میکنیم. 2
خب این صدای دوش گرفتن بود دیگه. پس میایم وقتی کامپیوترمون هنگ کرد توضیح میدیم که اینجا داره میگه اینجا صدای شاور بود، صدای دوش گرفتن بود. He was taking a shower. To take a shower. خب این صدای دوش گرفتن بود. پس میایم اینجا مینویسیم 2. حالا میایم بعدیشو گوش میکنیم. 3. پس داره لباس میپوشه. میایم اینجا مینویسیم 3. بعدی خب بله. خب اولشو اگر که فقط اولشو گوش میدادیم ممکن بود که have جیش فکر کنیم بود، ولی نه، have تی یا کافی منظورش بود. میایم اینجا می‌نویسیم 4. بعدی 5. داره برشتوک میریزه توی کاسه مثلا. 5. Have breakfast. داره صبحونه میخوره. پس این یکی هم inevitably اجتناب ناپذیر inevitably میشه 6. 6. خب حالا اینجا خودمون اومده پرسیده What order do you do these things in the morning? Tell your partner. گفته که خودت به چه ترتیبی این کارا رو صبح انجام میدی. به پارتنرت بگو. خب من یه نفرم اینجا میگم که first I wake up, then I check my phone مثلا, then I take a piss, میرم مثلا دستشویی جیش میکنم, then I wash my face, I usually take a shower and then head off to work. میرم یه دوش میگیرم و بعدم راهی میشم به سمت محل کارم. حالا میایم اینجا نوشته بریم صفحه 156 vocabulary bank daily routine. میریم صفحه 156. گفته match the verb phrases and pictures. گفته verb phrase ها و عکس ها رو با هم دیگه مچ بکنیم. بسیار خوب. میایم اول اینا رو نگاه میکنیم. یارو بیدار میشه، دوش میگیره، لباس میپوشه، آرایش میکنه، صبحونه میخوره، میره سر کار، میره وارد اینجا میشینه ساعت 8 کار میکنه، غذا میخوره، ساعت 6 میره خونه، غذا میخره، میره خونه، لباس میشوره، کاراشو انجام میده، غذا میخوره، با لپتاپ با دوست پسرش چت میکنه، 12 هم میخوابه و 7 صبح دوباره پا میشه. پس میایم نگاه میکنیم wake up at 7 رو خودش اینجا نوشته، شماره 1 رو نوشته. خب میایم شماره 2 رو نگاه میکنیم چیه؟ take a shower. پس بعد اینجا بگردیم take a shower رو پیدا بکنیم. میایم می‌نویسیم اینجا 2. خب بعدیش چیه؟ داره لباس میپوشه. she's getting dressed. to get dressed. میایم نگاه میکنیم پیدا میکنیم get dressed. 3 رو میذاریم اینجا. بعدی 4 چیه؟ 4 داره آرایش میکنه. احتمالاً doing makeup باشه. put on makeup. put on makeup یا doing makeup این هم میتونه باشه. خب اگه سوپرانو زیدی توی کامنت ها بنویس و اینکه کامنتی هم بذار من بدونم مثلا کجای درسایی یادم میمونه اسمتون رو. اینجا میایم نگاه میکنیم چی کار داره میکنه. داره صبحونه میخوره یا مثلا قهوه برای خودش درست میکنه. have a coffee. میایم مینویسیم شماره 5. اینجا کجاست؟ توی اتوبوس یا مترو؟ احتمالاً توی اتوبوسه. میایم نگاه میکنیم go to work by bus. با اتوبوس سر کار میره. go to work by bus. پس میایم اینجا مینویسیم 6. حالا این شماره 7 داره وارد محل کارش میشه. خب go to work. میایم نگاه میکنیم go to work. آها اینجاست. میایم میذاریم. چرا اونجا رفت؟ get to work در واقع یعنی رسیدن به محل کار. خب بعدی ساعت 8:30 نشسته داره اینجا کار میکنه. عددش هم 8. میایم نگاه میکنیم. اینو میتونیم کلک بزنیم. فقط کافیه عدد 8:30 پیدا کنیم اینجا ببینیم. آها پس start work at 8:30. میایم اینجا می‌نویسیم 8. شماره 8 رو میذاریم. خب حالا شماره 9 چیه؟ داره نهار میخوره. have lunch. میایم میگیم have lunch at work. شماره 9. شماره 10 چیه؟ ساعت 6:30 داره میره خونه. باز اون کلکه رو میزنیم. البته خب باز دقت هم میکنیم. اینا 6:30 رو پیدا کردیم. finish work at 6:30. خب آره درسته. ساعت 6:30 کارش تمام شه. 10 میذاریم اینجا. شماره 11 چیه؟ داره خرید میکنه. داره groceries میخره. میایم نگاه میکنیم have pizza for dinner. میایم میذاریم 11. برای شام میخواد پیتزا بخوره. بعد
12 رو نگاه میکنیم، خیلی ناراحت میرسه خونه، اینجوری میرسه خونه تا خونهشون بو میده. Get home late 12 دیر رسیده خونه، مثلا ناراحته. خب کارهای خونهش رو انجام میده با همون لباسی که رفته سر کار، مثلا do the chores یا do the housework. می‌نویسیم 13 do the housework. خب اینجا پیتزا میخوره با چروکایی که رو صورتش افتاده یه روز کار کردن. بچه‌ها من یه اشتباهی کردم، این have pizza for dinner واسه شماره 14 بود، اون یکی go shopping بود. خب go shopping، بعد این یکی چیه؟ مثلا داره ایمیلاشو چک میکنه، مینویسیم check emails 15 رو میذاریم اینجا، و اینجا هم ساعت 12 گرفته خوابیده. خب میدیم که go to bed 16 رو میکاریم اینجا. چون به طرز نفسگیری گرمه واقعا. میایم حالا برای chill چارلی رو میخونیم. خب chill چارلی میایم نگاه میکنیم چی کارا میکنه. 8 صبح بیدار میشه، شیو میکنه صورتشو، سگه رو میچرخونه، صبحونه میخوره، بعد میره سر کار، میرسه اونجا کتاب وا میکنه، چه میدونم با دوستاش حرف میزنه و به همین ترتیب دوش میگیره و بعدم میگیره میخواب. میایم نگاه میکنیم اولیش چیه؟ get up at 8 o'clock. پس میایم نگاه میکنیم خودش نوشته get up at 8 o'clock. بعدی شماره 18 شیو صورتشو داره شیو میکنه، میایم نگاه میکنیم کدومش میتونه باشه. شیو. میایم مینویسیم 18 18. بعدیش چیه؟ نگاه میکنیم داره walk the dog walking the dog. میایم نگاه میکنیم پس اینجا نوشته take the dog for a walk. سگه رو واسه یه مثلا قدم زدن میبره بیرون. خب بعد نگاه میکنیم داره صبحونه میخوره اینجا، درسته؟ داره صبحونه برشتو که موزشه. خب میایم نگاه میکنیم breakfast کجا داره؟ have breakfast. میایم نویسیم 20. خب بعدیش چیه؟ راه افتاده به سمت محل کارش 21. میایم نگاه میکنیم walk to work 21. قدم میزنه تا محل کارش. توی شماره 22 میرسه محل کارش. چجوری گفته؟ حالا شماره 22 اینجا داره میره سر کار یا داره بر میگرده؟ میایم ساعت رو نگاه میکنیم. ساعت چنده؟ ساعت 4:30. پس احتمالاً برگشته و زود برگشته. پس میایم نگاه میکنیم ببینیم go home early داره اینجا و بله داره. میایم مینویسیم 22 go home early. بعدش چی کار میکنه؟ میره کلاس. کلاس چی؟ اسپانیش، کلاس اسپانیایی میره. خب پس میایم نگاه میکنیم take Spanish classes یا go to Spanish classes. go to. پس مینویسیم 23 go to Spanish classes. اینجا چی کار داره میکنه؟ رفته پیش رفیقاش see friends. اوکی پس میایم نگاه میکنیم اون طرف ببینیم see friendsش کجاه. اینهاش میایم می‌نویسیم 24 see friends. حالا شماره 25 داره آشپزی میکنه، داره غذا درست میکنه. چی میشه؟ میشه make dinner. 25 make dinner شام داره درست میکنه. خب بعد اینجا مثلا با سگش نشسته داره ریلکس میکنه. نگاه میکنیم relax. میایم می‌نویسیم 26 و 27. این میره هموم، دوش نمیگیره. خب میره توی وان هموم، پس میشه take a bath 27 take a bath. در آخر هم ساعت 12 میخوابه و از این طرف هم گفتیم ساعت 8 بیدار میشه، پس 8 ساعت میخوابه. sleep for 8 hours. به مدت 8 ساعت میخوابه. sleep for 8 hours. ما از ورب have کجاها استفاده میکنیم بچه‌ها؟ موقع هایی که مثلا میخوایم خانواده‌مون رو نام ببریم. مثلا میگیم خانواده‌مون و دارایی‌مون رو. مثلا میگیم I have 3 children. من 3 تا بچه دارم. I have 3 cats. He has a big house. اوکی من 3 تا بچه دارم، اون یه خونه بزرگ داره. این مثلا خانواده است، این هم داراییه. For activities برای فعالیت ها، مثلا I have lunch at 1:30. من ساعت 1:30 نهار باید برم بخورم. I have lunch at 1:30. خب She has breakfast in the morning. اون صبحونه میخوره صبح. She has breakfast. خب چیزایی که have استفاده میکنیم سرشون داریم میگیم دیگه. و برای نوشیدنی و غذا have a coffee, have a sandwich, I'll have a sandwich مثلا. اوکی برمیگردیم صفحه 32 بچه‌ها. حالا بچه‌ها توی بخش بعدی میخوایم یه چیز مهمی رو یاد بگیریم. اینو قبلا کار کردیم، توی استارتر هم کار کردیم، توی همین کتاب هم کار کردیم. لینک کردن کلمه هاست. خب مثلا من وقتی که فارسی صحبت میکنم نمیام بگم که من اومدم نشستم. خب میگم من اومدم نشستم. همه رو وصل میکنیم به هم مثل قطاره. خب من اومدم نشستم، من برداشتم رفتم. خب نمیگم من برداشتم رفتم، میگم من برداشتم رفتم. اوکی اینا رو به هم وصل میکنیم. این مثلا کلمه هامونه، اینا رو اینجوری میچینیم بین همدیگه که یه
خط بدون قطع شدن باشه. حالا قضیه رو متوجه شدیم. من الان برات 5 تا جمله پخش میکنم. توی هر کدوم از این جمله ها اینجا نوشتیم چند تا کلمه است. مثلا توی اولیش 5 تا کلمه است. میایم گوش میکنیم با هم. 4.9 1. He wakes up at 8. آها چی شد؟ He wakes up at 8. He wakes up at 8. نمیگیم he wakes up at 8. میگیم he wakes up at 8. پس چجوری می نویسیمش؟ میگیم he wakes up at 8. خیلی خوب. بعدی شماره 2 چی میشه؟ 2. She works in an office. She works in an office. چجوری می نویسیم؟ اینطوری. She works in an office. نمیگیم she works in an office. She works in an office. شماره 3 3. She has a coffee at 11. She has a coffee at 11. ساعت 11 یه قهوه میخوره. She has a coffee at 11. نمیگیم she has a coffee at 11. حالا بعدی 4. He has a lot of homework. اینو نوشتم قبل اینکه وایسش پخش بشه که ذهنت آماده تر باشه. He has a lot of homework. لینک میکنیم همش رو به هم. انگار که بین اینا اسپیس نیست. He has a lot of homework. خب خیلی اون مثلا کار خونه زیاد داره. بعدی 5. She has an interesting day. She has an interesting day. یه روز جالب داشته اون مثلا اون خانم. She has an interesting day. خب حالا ببین یادت باشه وقتی مردم صحبت میکنن معمولا کلمه ها رو با هم دیگه لینک میکنن. این همون توضیحی که قبلش گفتم. بعضی وقتا 3 تا کلمه لینک شده با هم مثل یک کلمه به نظر میاد. مثلا I get up at 7 اینجوری گفته میشه که I get up at 7. Get up at get up at get up at 7. حالا این لول های اولیه‌اشه دیگه. کم کم اینو هی بیشتر و بیشتر یاد میگیریم با هم. حالا توی 4.10 ما یه وایس دیگه گوش میکنیم. چند تا مثال دیگه از همین داستانه. خب میگه که وقتی که این علامت اینطوری یو اینو داریم یعنی که اینا رو داریم با هم دیگه لینک میکنیم. این اصطلاح تو ذهنت باشه از این بعد استفاده میکنیم. لینک میکنیم یعنی سر و ته اون دوتا کلمه رو با هم دیگه میچسبونیم مثل یک کلمه میگیمشون. یعنی چی؟ مثلا 4.10 I get up at 7. I get up at 7. من 7 بلند میشم. I get up at 7. میبینیم که این جاهایی که اینطوری به هم وصل شده انگار یک کلمه است. I get up at 7. خب I take a shower. I take a shower. من 7 بیدار میشم یه دوش میگیرم. I take a shower. خب I go to work. I go to work. میرم سر کار. I go to work. I have a sandwich for lunch. I have a sandwich for lunch. من برای نهار یک صبحونه دارم. I have a sandwich for lunch. خب I get home at 6. I get home at 6. من ساعت 6 میرسم خونه. I get home at 6. I make the dinner. I make the dinner. شامو من درست میکنم. I make the dinner. اگر گفته بود I make dinner میشد شام درست میکنم من. ولی وقتی گفته I make the dinner یعنی که شامو من درست میکنم. I go to bed at 10. I go to bed at 10. ساعت 10 میرم میخوابم. توجه میکنی که این کلمه ها رو من دارم همش رو با هم لینک میکنم. این لولش خیلی ابتدایی تره. من ابتدایی بود کار نمیکنم. I go to bed at 10. من ساعت 10 میرم میخوابم. و What a life. What a life. چه زندگی خوبی. مثلا این میشه چند تا معنی داشته باشه. یکی اینکه چه زندگی خوبی. دو اینکه چه زندگی بدی. اینجا منظورش این بود که چه زندگی خوبی. توی بخش سوم reading and listening گفته read the article. مقاله رو بخونید. Read the article. Use the glossary to help you. How do you think مرجان feels at the end of a typical day? خب میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم درباره این خانومه صحبت بکنیم که یه خانومه ایرانی، یه مرجان جهانگیری اسمش، یه جراح یاد میگیریم دربارش میرسیم بهش. میگه که فکر میکنید در آخری روز، آخری دی چه احساسی داره؟ چطور حس میکنه؟ چه حسی داره بعد از یه روز عادی؟ Choose from the adjectives in the list. گفته که از این adjective هایی که توی این لیسته آخرش انتخاب کنید. باش ما میایم میخونیم اینو. هدفون رو برمیداریم و شروع میکنیم به خوندنش. گفتیم که busy lives. زندگی های مثلا سرشلوغ. خب زندگی های شلوغ. حالا این mother قضیه است دیگه. مرجان mother، اون پسرش هم این طرف صفحه است، اینه and son. خب
روزهای این دوتا رو میخوایم با هم مقایسه کنیم. میایم این مقاله رو با هم دیگه میخونیم. گفته مرجان جهانگیری originally from Iran که اصالتاً از ایرانه originally from Iran is one of the only women professors of cardiac surgery in Europe. گفته که یکی از تنها پروفسورهای عمل قلب توی اروپا. She does more than 300 operations a year. میگه که سالانه بیش از 300 تا عمل جراحی انجام میده. اپریشن به معنی عملیات میتونه باشه، به معنی عمل جراحی هم میتونه باشه. اینجا عمل جراحیه. خب She lives in London with her husband and their 17-year-old son Darius یا داریوش خودمون. میگه که توی لندن زندگی میکنه با شوهرش و پسر 17 سالش داریوش. اینترویور مثلا مصاحبه گر ازش پرسیده Can you describe your daily routine؟ میتونید روتین روزانه‌تون رو توصیف بکنید. Can you describe your daily routine؟ میگه که I get up between 6 and 6:30 a.m. من بین ساعت 6 و 6 و نیم صبح بیدار میشم. I get to work at 7 ساعت 7 میرم سر کار and my meetings usually start at 7:30 و ملاقاتام معمولا ساعت 7 و نیم شروع میشه. After that I don't have a break. بعد از اون دیگه استراحتی ندارم. I have lunch at my desk. من توی در واقع سر میز تحریرم، مجبورم نهار بخورم. I often do 2 operations a day. من معمولا روزی 2 تا عمل جراحی انجام میدم. And I also have lectures and more meetings. و میگه که درضمن من lecture یعنی مثلا lecture میدم و جلسه های بیشتری هم دارم. more meetings هم دارم. At home I have dinner with my son. تو خونه با پسرم شام میخورم. Between 9:30 and 11:30 p.m. I do research and watch the news on TV. میگه که بین ساعت 9:30 و 11:30 شب هم تحقیقاتمو میکنم، مثلا تو اینترنت میگردم منظورمه، و اخبار رو توی تلویزیون تماشا میکنم. 1 or 2 nights a week I'm on call. میگه که 1-2 شب در هفته on call هستم. So I probably need to do operations during the night. میگه که پس احتمالا مجبور میشم که در طی شب عمل جراحی انجام بدم در طول شب. I often work on weekends too. میگه که من معمولا آخر هفته هم کار میکنم. But that's okay. I think I have a great life because I love my work. میگه که آره ولی خب اوکیه، ولی فکر میکنم که زندگی خوبی دارم به خاطر اینکه عاشق کارمم. ازش پرسیدن How do you balance work with your family life؟ چطور کار و زندگی خانوادگیت رو با هم دیگه متوازن نگه میداری، بالانس نگه میداری؟ میگه که I spend a lot of time with my son. I want him to learn about hard work and good values. میگه که من یه عالمه وقت با پسرم میگذرونم و میخوام که درباره فرهنگ کار سخت، فرهنگ کار مثلا قوی و ارزش‌های قوی یاد بگیره. دوست دارم درباره اینا یاد بگیره. And I want to be an example for him. و میخوام براش یک مثال باشم، یک الگو باشم. خب my husband is away a lot. شوهرم خیلی وقتا نیست. But we talk on the phone every day. ولی هر روز پای تلفن با هم دیگه صحبت میکنیم. I think one reason why I am successful in my professional life is because he isn't home all the time. میگه که فکر میکنم یکی از دلایل موفقیت من توی زندگی پروفشنالم اینه که اون شوهرم همیشه خونه نیست، که این میتونه خیلی معنی دارکی داشته باشه، حالا ما اونجا نمیریم. میگه که what do you do to relax؟ برای ریلکس کردن چی کار میکنی؟ برای اینکه مثلا unwind کنی، برای اینکه چیل کنی چی کار میکنی؟ میگه I play the piano for an hour every day. من هر روز 1 ساعت پیانو میزنم. Late at night. آخر شب. دست درد نکنه. I think it helps me with my operations. فکر میکنم با عمل جراحیام به عمل جراحیام کمک میکنه، یعنی به من توی عمل جراحیام کمک میکنه. It's technical in the same way. میگه که به همون حالت فنیه. چه آدم رو مخیه. I also go to the hairstylist twice a week. و میگه که هفته 2 بار میرم آرایشگاه. I do a lot of research there. یه عالمه تحقیقات اونجا انجام میدم. They turn the music off for me. اونا موزیک رو واسه من خاموش میکنن. And I use the time to read all my academic papers. میگه که از اون زمان استفاده میکنم تا از مقالات آکادمیکم رو بخونم. دست درد نکنه. خب حالا اون گلاسری که اون بالا گفته بود اینه دیگه. اینجا گفته cardiac surgery توضیح داده. من هم موقعیت گفتم که عمل قلبه. An operation to repair somebody's heart. عمل جراحی برای تعمیر قلب یه نفر. ولی بچه‌ها برای قلب شکستگی اینا کمک از دستشون بر نمیاد. A lecture
یه مثلا سخنرانی talk to a group of people to teach them about something. For example, at a university. میگه که در مثلا صحبت کردن با یه گروه آدما برای اینکه یه چیزی بهشون یاد بدیم، مثلا یه نصیحت دست جمعی انگار کردن. خب be on call, be available for work if necessary. میگه که آن کال بودن یعنی چی؟ یعنی که اگه لازم باشه برای کار در دسترس باشن. و do research یعنی study something to learn more about it. do research یعنی مطالعه کردن یه چیزی تا بیشتر دربارش یاد بگیری. خب میایم صفحه بعدی. این گوشه گفته read the article again و این چون فکر میکنه که مثلا خوب متوجه نشدی میگه که دوباره گوش کن، دوباره بخونی، اگه لازمه بزن عقب ویدیو رو. in pairs answer the questions from memory. میگه که in pairs دو نفر این سوالا رو از خاطرتون جواب بدید و منم باشه 100% خاطرم جواب میدم. اینجا پرسیده what time does مرجان get up? Between 6 and 6:30 a.m. مرجان کی بیدار میشه؟ بین 6 و 6:30 a.m. What does she do when she's at work? چی کار میکنه وقتی سر کاره؟ جوابشو حالا چه میدونم اینجا مطالعه کن، جا نداره. جوابش میشه این she has meetings and lectures. She does operations. جواب این که این چی کار میکنه سر کار اینه که میتینگ و لکچر داره و عمل جراحی هم انجام میده. خب اینو میذاریم اینجا. Where does she have lunch? At her desk. کجا نهار میخوره؟ سر میز تحریرش. خب جواب این یکی چیه؟ What does she do in the evening? عصرا چی کار میکنه؟ و جوابش زیاده. من اینو الان باید جابجا بکنم تا بقیه‌اش جا بشه. She has dinner with her son. She does research. She watches the news on the TV. She plays the piano. Sometimes she does operations. پس چی شد؟ نهار شام میخوره با پسرش، تحقیقات انجام میده، توی تلویزیون اخبار تماشا میکنه، پیانو میزنه و گاهی اوقات هم مجبوره که بره عمل جراحی انجام بده. بعدی گفته که is her job a 9 to 5 job؟ آیا شغل اون یه شغل ساعت 9 تا 5ه و why not؟ میگیم که no she works long hours. نه اون ساعت‌های طولانی کار میکنه. sometimes during the night and she often works on the weekends. میگه که نه ساعت کاریش طولانیه، بعضی وقتا در طی شب کار میکنه و اغلب هم آخر هفته ها هم داره کار میکنه. اونم گذاشتیمش کنار. بعدی گفته does she see her family a lot؟ آیا خانواده‌اش رو زیاد میبینه؟ و جوابش میشه که she sees her son a lot but not her husband. پسرش رو زیاد میبینه ولی همسرش رو نه. بعدی گفته که how does she relax؟ چطوری ریلکس میکنه، چطوری چیل میکنه. خب میگیم که she plays the piano every day late at night. میگه که پیانو میزنه هر روز در واقع و دیر وقت توی شب. She also goes to the hairstylist. و همینطور میره به در واقع آرایشگاه. و بعدی پرسیده که does she like her job؟ و جوابش میشه که yes she loves it. Yes she loves it. اینجا رو من پاک میکنم چون خیلی کرکسیف شد. اگه لازم شد برو جوابشو ببین دوباره. حالا در ادامه میایم توی بخش C. گفته listen to Darius یا داریوش Marjan's 17-year-old son talking about his day. Complete blanks 1 through 12. گفته که 4.11. What time do you get up in the morning? I get up about 7:30. و ناراحت کننده است که این لهجه رو بهش دادن. مثلا ایرانیه ولی خب لهجه ایرانی نیست. میگه what time do you get up in the morning؟ اونم میگه که I get up at about 7:30. خب How do you feel when you get up? I know 7:30 isn't that early, but it's early for me. And I usually feel tired and in a little bit of a bad mood. میگه که I know 7:30 isn't that early, but it's early for me and I usually feel tired and in a little bit of a bad mood. میگه که میدونم 7:30 اونقدر زود نیست ولی خیلی زوده برای من و معمولا خیلی خسته‌ام و مود خوبی هم ندارم. I'm in a little bit of a bad mood. خب بعد میپرسه که Do you have breakfast? صبحونه میخوری؟ Absolutely. I have cereal and milk and some bread with honey or jam. I love honey. میگه که صبحونه میخوری؟ اونم میگه که absolutely 100% قطعاً که صبحونه. بله که صبحونه میخورم. I have cereal and milk and some bread with honey or jam. میگه که برشتوک و شیر میخورم به اضافه یه مقدار نون با عسل یا مربا. I love honey. من عسل خیلی دوست دارم. خب هانی میشه عسل و جم هم به معنی مربا. البته چند تا معنی دیگه هم میتونه داشته باشه کلمه جم. مثلا اسلحه که گیر میکنه
میگیم it's jammed. خب یا مثلا یه سیگنالی که دیسراپت میشه، یه سیگنالی که روش پارازیت میندازن بهش میگن که جم شده، jammed. یا مثلا موزیک، مثلا یه موزیکی رو خیلی دوست داشته باشی میتونی بگی that's my jam، جم منه، من خیلی خوشم میاد از موزیک. چند تا معنی داره جم. حالا do you walk to school؟ آیا راه میری تو مدرسه؟ Do you walk to school? No, it's very far away. I go to school by tube. I usually get to school about 8:20. I like to be early. میگه که do you walk to school؟ آیا راه میری تا مدرسه؟ میگه که نه خیلی دوره. I go to school by tube. میگه که نه خیلی دوره، من با تیوب میرم مدرسه. حالا تیوب چیه؟ تیوب متروه. I usually get to school about 8:20. I like to be early. میگه که معمولا ساعت 8:20 میرسم به مدرسه. I like to be early. خوشم میاد که زود برسم. I like to be early. خب What time does your first class start? میگه که what time does your first class start؟ اولین کلاست کی شروع میشه؟ What time does your first class start؟ خب It starts at 9. I have 4 or sometimes 5 classes before lunch. میگه که it starts at 9. I have 4 or sometimes 5 classes before lunch. میگه که ساعت 9 شروع میشه. من 4 بعضی وقتا 5 تا کلاس دارم قبل از اینکه نهار بتونم بخورم. خب کجا نهار میخوری؟ Where do you have lunch? Where do you have I lunch؟ usually have lunch at school at about 1 o'clock. I know people usually say that school food is terrible. But actually at my school the food is really good. میگه I usually have lunch at school at about 1 o'clock. میگه که من معمولا ساعت 1 تو مدرسه نهار میخورم. میدونم که معمولا مردم میگن که غذای مدرسه بی خوده. I know people usually say school food is terrible. میدونم معمولا مردم میگن غذای مدرسه بی خوده. But actually at my school the food is really good. ولی راستش تو مدرسه ما غذا خیلی خوبه. بعد یارو میپرسه And after lunch? و بعد نهار We start classes again at 1:45. I usually have 2 or 3 classes in the afternoon. میگه که کلاس ها رو دوباره ساعت 1:45 شروع میکنیم. 1:45. We start classes again at 1:45. I usually have 2 or 3 classes in the afternoon. میگه که من معمولا 2 تا یا 3 تا کلاس دیگه هم بعد از ظهر دارم. What اینترویو time does میپرسه. school finish? میپرسه که کی تموم میشه مدرسه. At 4:15. At 4:15. But I don't go home then. I stay at school to do extra things. I study in a library or play music. What kind of music? خب میگه که وقتی مدرسه تمام میشه چی کار میکنی؟ اون هم بهش میگه که اینترویور میپرسه که چه ساعتی مدرسه تمام میشه و داریوش میگه که at 4:15 ساعت 4:15 تمام میشه. But I don't go home then. میگه که ولی اون موقع خونه نمیرم. Then حواست هست که این thenیه که ای داره دیگه، اون thenی نیستش که ای dاره. I stay at school to do extra things. میگه که من میمونم تو مدرسه که کارهای بیشتر بکنم. I study in the library or play music. من تو مدرسه توی کتابخونه مطالعه میکنم یا اینکه مثلا موزیک مینوازم. خب What kind of music؟ چه جور موزیکی مینوازی؟ Well, I sing in the school choir on Tuesdays. میگه که well I sing in the school choir on Tuesdays. میگه که توی گروه کور مدرسه Tuesday میرم میخونم و And on Thursdays I play percussion in the orchestra. و میگه که Thursday هم پرکاشن میزنم توی ارکستر. پرکاشن هم سازای کوبه‌ایه، این دنگ و دونگی ها. خب I love music, it's my main hobby. میگه I love music. It's my main hobby. اوکی. میگه که من عاشق موزیکم، این هابی اصلی منه. So what time do you usually get home? At about 6 o'clock. میگه که خب معمولا کی میرسی خونه؟ So what time do you usually get home؟ اونم میگه که at about 6 o'clock. خب What's the first thing you do? اولین کاری که میکنه چیه؟ What's the first thing you do؟ میگه که Take a shower and then I have dinner and then of course homework. How much میگه که I take a shower، یه دوش میگیرم and then I have dinner و بعدش شام میخورم and then of course homework و بعدش البته میرم سراغ homework. homework do you have? How much homework do you have؟ چقدر homework داری؟ چقدر کار خونه داری؟ 2 or 3 hours. It's my last year at school and I have my A levels this summer. I need to do really well to get into a good university. میگه که 2 یا 3 ساعت کار خونه دارم. میگه که این امسال آخرین سال من تو مدرسه است. It's my last year at school and I have my A levels this summer. I need to do really well to get into a good university. میگه که باید خیلی عمل کردم خوب باشه تا بتونم برسم به یک دانشگاه خوب بتونم برم. اینترویور میپرسه Do you watch TV in the evening? آیا عصرها بعد از ظهرها تلویزیون تماشا میکنی؟ No, never. I don't have time. When I finish my homework, I practice the piano and then I go to bed. میگه که no never، نه هیچ وقت، من وقت ندارم. When I finish my homework I practice the piano then I go to bed. میگه وقت ندارم، وقتی که homeworkم تمام میشه میرم یکم پیانو تمرین میکنم بعدم میرم میگیرم میخوابم.
What time do you go to bed? At about 10:30. یکی کی میری میخوابی؟ اینم میگه at about 10:30 معمولا حدود ساعت 10:30. I'm usually so tired I go to sleep right away. I'm usually so tired I go to sleep right away. معمولا انقدر خسته‌ام که بلافاصله میگیرم میخوابم. All I really do these days is study, eat and sleep. میگه که all I really do these days is study, eat and sleep. میگه کاری که تمام این روزا میکنم در واقع مطالعه کردن و خوردن و خوابیدنه. So no social media or anything like that? میگه که خب پس مثلا از سوشال مدیا هم استفاده نمی‌کنی؟ Well, I do spend a little bit of time on Facebook, but not much, I promise. میگه که خب راستشو بخوای یکم زمان تو فیسبوک میگذرونم ولی اونقدر زیاد نیست، قول میدم. But not much, I promise. حالا میایم اینو حل میکنیم. 7:30 he gets up, he has breakfast and then goes to school by a tube. میگه که از صبحونه میخوره بعدش با مترو میره مدرسه. 8:20 he gets to school. gets گفتیم که دوست داره که یکم زود برسه دیگه، برای همین 8:20 میرسه به مدرسه. خب بعدی میگه که classes start. خب classes start he has 4 or 5 classes before lunch. اون قبل از نهار 4 تا یا 5 تا کلاس داره. afternoon ساعت 1 he has lunch at school. توی مدرسه نهار میخوره. He has lunch at school. حالا اینجا باید ساعت رو بزنیم. گفته بودیم کی کلاسش دوباره شروع میشه 1:45. پس می نویسیم 1:45 1:45. بعدی he finishes school. He doesn't جای خالی go home then. دو تا جای خالی دیگه، این یکیشه این اون یکیشه، این دومیه. خب اصلا بذار که اینجا نویسم he doesn't go home then. He studies in the library or plays music. میگه که ولی اون موقع نمیره خونه. خب میگیم که on Tuesdays سه شنبه ها on Tuesdays he جای خالی in the school choir. میگیم که توی گروه کور مدرسهشون میخونه. خب and on Thursdays و پنجشنبه ها and on Thursdays he plays percussion in the school orchestra و پنجشنبه ها هم توی ارکستر مدرسهشون پرکاشن میزنه، ساز کوبه‌ای مینوازه. و حالا اینجا evening ساعت 6 بعد از ظهر he gets home. he جای خالی جای خالی میگیم takes a shower یه دوش میگیره and then has dinner و بعدش شام میخوره. after dinner he does homework for گفتیم چند وقت کار خونه انجام میده 2 or 3 hours به مدت 2 یا 3 ساعت هم کار خونه‌ش رو انجام میده. ساعت چند میرفت بخوابه 10:30 ساعت 10:30 هم میرفت بگیره بخوابه. خب گلاسری این داریوش هم نگاه میکنیم. The tube, the London subway. به مترو لندن میگن tube. خب choir گروه کور a group of people who sing together یه گروه از آدما که با هم دیگه میخونن. percussion musical instruments for example drums یه سری ساز هستن musical instruments مثلا drums مثلا تبل. A levels exams that UK students take in the final year of school میگه که امتحانایی که آخرین سال مدرسه توی UK باید بدن دانش آموزا. خب من اینو نمیدونستم. خب اگه لایک کردی، اگه کامنت گذاشتی میریم قسمت بعدی. اگه هم توی یوتیوب لاگین نکردی اکانت بسازم و 2 دقیقه است. یه سابسکرایبی بکن، یه لایکی بکن. به قول وفا ویدیوی وفا رو کردم لهجه‌شو گرفتم. توی بخش گرامر اومده prepositions of time and place رو به ما گفته. preposition time و place چیه؟ مثل at, in, to, on. خب اینایی که اینجا گفته. اینجا بهمون گفته look at some sentences from Darius's day. میگه که به یه سری از جمله‌های از روز داریوش نگاه بکنید. complete them with at, in, on or to. گفته که با at, in, on یا to کاملشون بکنیم. میگیم که I get up at 7:30. Okay? I usually go جای خالی school by tube. چی میشه to. I usually go to school by tube. با مترو میرم مدرسه. I have lunch at school. خب سامان چرا نمیگیم in school؟ ببین داستانش یکم طولانیه که چرا دقیقا، ولی فعلا این یادت باشه که at school مثلا این کتاب بهت گفته که have lunch رو باید بگی at school. ممکنه که توی حالتهای دیگه in school هم بگیم، ولی فعلا تو الان اینو یاد بگیر. فعلا اون یکی هم الان بهش میرسیم. I usually have 2 or more classes. جای خالی the afternoon چی میشه؟
in the afternoon در بعد از ظهر. معمولا 2-3 تا کلاس دیگه هم در بعد از ظهر دارم، توی بعد از ظهر دارم. I sing in the school choir on Tuesdays. میگه که سه‌شنبه ها توی گروه کور مدرسه میخونم. این کوار رو هم همیشه اشتباه میگم، فکر کنم فرانسویشو دارم الان میگم. و توی 4.12 هم گفته که listen and check. لیسن کنیم، چک کنیم. خب 4.12 1. I get up at 7:30. I get up at 7:30. 2. I usually go to school by tube. I usually go to school by tube. 3. I have lunch at school. I have lunch at school. 4. I usually have 2 or 3 classes in the afternoon. من معمولا توی بعد از ظهر 2 یا 3 تا کلاس دارم. خب 5. I sing in the school choir on Tuesdays. خب میگه که توی کویر سکول در روز سه‌شنبه ها میرم میخونم. خب حالا اینجا نوشته که بریم صفحه 130 بخش گرامر بانک 4B. یه دقیقه من نگاه کن. 3 تا پریپوزیشن اصلی زمان داریم: at، in و on. خب in و on آسونن، ولی at یه خورده زحمت بیشتری میخواد و یه سری استثناها هم داره، مثل at night. خب بعضی از استفاده های این پریپوزیشن های زمان رو هم الان ما نمیخوایم یاد بگیریم، مثلا in July in 1969 مثلا. خب تاریخ ها رو توی فلان تاریخ مثلا فلان چیز، به خاطر اینکه خب هنوز وکابولریش رو شما بلد نیستید. توی درس 6B قراره که اینا رو یاد بگیریم. خب ببین ما الان روی at و in میخوایم تمرکز بکنیم و همینطور to. خب حواسمون باید باشه که at و in استفاده میشن برای موقعیت‌ها، ولی to استفاده میشه واسه حرکات، مثلا I'm going to school, I'm getting to work. یه چیز دیگه ای که الان قراره یاد بگیریم اینه که in و at گاهی اوقات میتونن به جای همدیگه استفاده بشن. یعنی مثلا میتونیم بگیم I was in a restaurant و هم میتونیم بگیم I was at a restaurant last night. خب بعضی وقتا یه تفاوت کوچیکی بین این دوتا وجود داره، ولی الان نمیخوایم ورود بکنیم به همچین داستانی. خب میایم با همدیگه یه نگاه میکنیم. مثلا in، on، at برای هر کدوم مثال آورده. مثلا in the morning در صبحگاه. خب in the afternoon در بعد از ظهر. in the evening در عصر. in the summer in December in 2018. خب مثلا نمیایم بگیم on evening on 2018، ولی میایم بگیم on Monday. مثلا میایم بگیم on Monday morning هم میتونیم اینم بگیم. on January 1st اینو نمیگیم January 1، میگیم January 1st. و on the weekend. یا مثلا at 3 o'clock at noon یا at midnight at lunchtime at night. خب اینجا اومده یه توضیح کوچولوی خوشمزه بهمون گفته که از in برای اوقات روز، فصلها، ماهها و سالها استفاده میکنیم. این 3 تا رو یادداشت کن. خب اینو لازم داری. از on برای روزا، تاریخها و آخر هفته استفاده میکنیم. از at برای اوقات روز و شب استفاده میکنیم. این هم گفتیم برای اوقات روز، at هم گفتیم برای اوقات روز. Place and movement مکان و حرکات. He has lunch at work در محل کارش غذا میخوره. He works in an office اون داخل یک دفتر کار میکنه. He goes to work at 8 o'clock اون ساعت 8 صبح میره به سر کار. He goes to work at 8 o'clock. He goes to work at 8 o'clock اون ساعت 8 صبح میره سر کار. حالا از at و in برای جا استفاده میکنیم. مثلا at work, at home, at school. مثلا in a house, in an office, in a room. خب میتونیم از in یا at برای بعضی جاهای پابلیک هم استفاده بکنیم. برای مثال at a restaurant, at the movies, in the movies, in the restaurant. خب یا یه مثال دیگه on Saturdays he usually has lunch in یا at a restaurant. خب و از to برای حرکت یا جهت استفاده میکنیم. مثلا she goes to the gym حرکت میکنه به جیم، مثلا میره به جیم. خب نه اینکه she goes at the gym، هیچ وقت she goes at the gym نمیگیم. و مثلا از to قبل از home استفاده نمیکنیم. نمیگیم go to home، میگیم go home. ولی خب نمیگیم هم go school، میگیم go to school. حواسمون هستش که این برای هومه.
حالا میایم تمریناشو با هم دیگه حل میکنیم. صفحه مقابلش گفته complete with at, in or on. گفته با at, in یا on کامل بکنیم. خیلی خوب. On Saturday خودش اومده حل کرده. در شنبه، روز شنبه. ما میگیم جای خالی the evening چی میشه؟ in the evening. in the evening. برای September 22nd چی میشه؟ on September 22nd. برای شب چی میگیم؟ گفتیم این یه استثنایی بود. at night. در شب at night. بعدی جای خالی Wednesday afternoon بعد از ظهر چهارشنبه on Wednesday afternoon. بعدی on the weekend گفتیم برای ویکند هم on میاریم. January چی میشد؟ in January in 2020. خیلی ساده است دیگه، ولی خب باید یه مدل دیگه باید عادت بکنی بهش، مثل رانندگی باید یاد بگیریش. گفته با at, in یا to کامل بکنیم. We go to school by bus. خودشونو حل کرده. این یه موومنت دیگه، یه حرکتی. Sorry John isn't here. He's جای خالی work. He's at work دیگه. اون سر کاره. He's at work. It's a beautiful day. Let's go جای خالی the beach. یه حرکت دیگه، یه موومنت. Let's go to the beach. Sally's boyfriend works جای خالی a factory. In a factory. دوست پسر سالی توی یه کارخونه کار میکنه. He works in a factory. My brother studies math at New York University. I go to the gym on Tuesdays and Thursdays. I work in an office. We live in a modern apartment. ما توی آپارتمان مدرن زندگی میکنیم. It's Monday. دوشنبه است. The children are at school. بچه ها مدرسه هستند. The children are at school. بعدی My father is a doctor. He works in a hospital. نمیگیم at a hospital. اگه بگیم he's at work درسته، ولی میگیم he works in a hospital. دارم عرق میکنم همینطوری. لطفاً لایک کن و کامنت بذار. Jack isn't جای خالی home. Jack isn't at home. He's with a friend. جک خونه نیست، پیش یکی از دوستاشه، با یکی از دوستاشه. برمیگردیم صفحه 33 بچه ها. حالا توی تمرین بعدی 4.15 گفته listen and say the time phrases with the correct preposition. گفته که گوش کنید و تایم فریز ها رو با preposition درستش بگید. مثلا وقتی میگه the weekend باید بگیم on the weekend. خب میایم شروع میکنیم گوش دادن. البته متنش رو میارم. 4.15 1. The weekend. On the weekend. خب برای the morning صبح میگیم The morning. in the In the morning. morning. آها. بعدی برای 7 o'clock ساعت 7 7 o'clock. at 7 At o'clock. 7 o'clock. بعدی برای ساندی یه شنبه 4. Sunday. آها. On Sunday. on Sunday در یک شنبه 5. night Night. گفتیم میشه at At night. night. بعدی 6. evening The evening. in In the the evening. خب midnight گفتیم 7. اینم میشه at Midnight. at At midnight. midnight. summer 8. تابستون The summer. the In summer the summer. in the summer. 9. Tuesday morning. سه شنبه صبح On Tuesday Tuesday morning. morning. on Tuesday morning. و 10. December December. in In December. December. بسیار خوب. و بچه ها این تمرین آخری هم گفته حالا یه رایتینگه، ولی ما رایتینگش نمی کنیم. تمرین ساده است دیگه. ببین گفته از اینا استفاده بکن که مثلا از دیگران یه سوال بپرسی و گفته که 2 کلمه از اینا کمه. What time جای خالی get up. What time do you get up. جای خالی have breakfast in the morning. What جای خالی have. Do you have breakfast in the morning. What do you have. همه این اسلش ها در واقع یه دونه do you. Do you. What time do you start work. What time do you have lunch. Do you have a long lunch. How long. What time do you finish work. خب همین این سری سواله. اینا رو یه بار با خودت بگو. What do you do after work or school. Do you go out during the week. Do you relax in the evening. What do you do. When do you do English homework. What time do you go to bed. How do you feel at the end of the day. خیلی خوب رفیق، این درس هم تموم شد. خیلی ضبطش طولانی شد. توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه ورک بوک درس 4B از کتاب انگلیش فایل 1 رو حل کنیم و بریم جلو. طبق روال قبلیمون اومدیم جوابا رو اول نوشتیم، میایم الان یه توضیح کوچولو میدیم که مثلا چرا هر کدوم این میشه. گفته که circle the action that people do first. خب یعنی چی؟ داره میگه که اون کاری که مردم اول انجام میدن و اون کاری که مردم زودتر انجام میدن رو مشخص کن. مثلا اول بیدار میشن یا پا میشن. خب اول بیدار میشن بعد پا میشن. اول لباس میپوشن دارن که برن بیرون یا اول دوش میگیرن. خب اول دوش میگیرن. Get dressed or take a shower. People take a shower first.
then they get dressed. خب do people have lunch or do people have breakfast first? People usually have their breakfast first earlier in the day, usually in the morning. مردم معمولا صبحونه‌شون رو اول میخورن که زودتر توی روز اتفاق میفته و معمولا هم توی صبح اتفاق میفته. حالا مردم معمولا اول میرن سر کار یا اول کارشون رو شروع میکنن. خب اول باید برسن به سر کار دیگه. پس go to work، اینا که نقطه گذاشتیم کنارش در واقع مشخصشون کردیم دیگه. خب go to work، go home، خونه رفتن. اول مردم راه میافتن به سمت خونه یا اول مردم میرسن به خونه؟ خب اول راه میافتن بعد میرسن. برای اینکه شام درست بکنن اول میرن وسیله هاشو میخرن یا اول شروع میکنن شام درست کردن؟ خب اول go shopping میکنن، اول میرن وسیله هاشو میخرن. و حتما لایک کن، حتما سابسکرایب کن. این از این. توی تمرین بعدیش گفته complete the sentences with the verbs in the box. گفته سنتنس ها رو، جمله ها رو با وربایی که توی این باکس هستش کامل بکنیم. مثلا do، finish، get، have، put on، relax، see، take، walk. این وربایی که داریم اینا رو باید بذاریم اینجا که گذاشتیم. مثلا I check my messages on my phone. من تو گوشیم، روی گوشیم مسیجامو نگاه میکنم. I check my messages on my phone. I finish work at 3 o'clock on Fridays. میگه که من کارم توی جمعه ها، روزای جمعه، فرایدی ها، ساعت 3 تموم میشه. I finish work at 3 o'clock on Fridays. بعدی we see friends on Saturday evenings. میگه که ما شنبه عصرا رفیقامونو میریم میبینیم. We see friends on Saturday evenings. Do you put on makeup every day? آیا هر روز میکاپ میکنی؟ هر روز آرایش میکنی؟ My husband and I do the housework on the weekend. من و همسرم آخر هفته ها housework ها رو انجام میدیم، کار خونه رو انجام میدیم. خب they live near the office. اونا نزدیک دفتر زندگی میکنن. So they walk to work. نزدیک دفتر، نزدیک محل کار زندگی میکنن، برای همین پیاده میان تا سر کار. خب how do you relax after a hard day at work? چطور بعد از یک روز کار سخت، یه روز سخت کاری ریلکس میکنی؟ چطور شل میکنی؟ خب حالا I take the dog for a walk 3 times a day. من سگه رو روزی 3 بار باید ببرم بیرون راه بره. What time do you get to work in the morning? چه ساعتی در صبح میرسید به محل کار؟ نگفته که راه میفتی، گفته که میرسی سر کار. خب و do you have coffee every day? آیا هر روز قهوه میخوری؟ گفته که complete the article with have, go or get. گفته آرتیکل رو با have یا با go یا با get کامل بکنیم. A student's life is easy. میگه که زندگی یک student، زندگی دانش آموز آسونه. Or is it؟ یا اینکه هست. خب or is it یه حالت شک و شبهه ایجاد کردن توی جمله یه. مثلا من میام میگم که امروز هوا خیلی گرمه، بعد میام میگم or is it، یا شاید هم نباشه. میدونی یه همچین حالتی or is it. Many people think that students have a very easy life. We ask Elena and Yejun about their typical day. میگه که خیلی از مردم فکر میکنن که student ها زندگی خیلی آسونی دارن. ما از النا و یجون درباره یک روز عادیشون سوال میکنیم. We ask Elena and Yejun about their typical day. میگه که I go to a college in Texas in the US. میگه که من یک کالجی میرم که توی تگزاس تو آمریکاست. So I don't live at home. برای همین توی کشور مادریم زندگی نمیکنم. So I don't live at home. Every day I get up at 7:30 and I take a shower. میگه که هر روز ساعت 7:30 پا میشم و یه دوش میگیرم. I don't have time for breakfast. But I have coffee in a cafe before classes start. خب چند تا نکته توی همین یه جمله هست. Coffee in a cafe. کافی میشه خود قهوه، کافه میشه کافی شاپ و classes جمعش از میگیره. ESی که از خونده میشه. خب classes. البته اینو قبلا میدونستیم. I have lunch at school. نگاه I have lunch at school and then I go to my afternoon classes. میگه که من تو مدرسه lunch have میکنم، یعنی میخورم. I eat lunch at school. I have lunch at school. And then I go to my afternoon classes. میگه که و بعدش میرم به کلاسای بعد از ظهرم، بعد از اینکه نهار خوردم. I go shopping on my way home. میگه که موقعی که دارم میرم خونه میرم خرید غذا مزه میکنم. So I get home late. برای همین دیر میرسم به خونه. I do some housework and study in the evening. میگه که یه مقدار کار خونه و مطالعه تو بعد از ظهر میکنم. And then
I go to bed at 11:30. میگه که و بعدش ساعت 11:30 میرم میخوابم. I'm very tired at night. من شبا خیلی خستم. Elena Ramos from Sao Paulo in Brazil. میگه که این النا راموسه از برزیل، برای همین اینجا گفته وقتی تگزاس درس میخونم توی کشور خونه نیستم، کشور خونش برزیل. خب حالا این خوشگل عزیز دل قربون شکلش بشم اسمش یه جونه از سئول از ساوت کوریا. یه جون کیم I go to Seoul National University so I live at home. میگه که من میرم به دانشگاه ملی سئول میرم، برای همین توی کشور خونم زندگی میکنم. خب My mother wakes me up every morning and we have breakfast together. مامانم هر روز بیدارم میکنه و با هم صبحونه میخوریم. Then I get dressed. بعدش لباس میپوشم. I go to school by bus. با اتوبوس میرم مدرسه. خب من الان متوجه شدم که پاسخنامه ورکبوکش این 14 رو اشتباه نوشته بود. حالا I go to school by bus, I go to classes in the morning and then I go home for lunch. اینجا توی پاسخنامه‌اش نوشته بود have and then I have home for lunch که اشتباهه. My mother is a good cook and we have lunch together. In the afternoon I study for an hour or two and then I watch TV. میگه که بعد از ظهر 1 ساعت یا 2 ساعت مطالعه میکنم، استادی میکنم و بعدش هم تلویزیون تماشا میکنم. I take a bath after dinner. I'm relaxed when I go to bed. میگه که و بعد از شامم هم یه دوش میگیرم و وقتی میرم بخوابم ریلکس. پسر کره‌ای ریلکس. واقعا تصویر منو کنار این نگاه کن، اصلا انگار نه انگار همونیه که من هستم، یا انگار نه انگار منم انسانم، منم همونیم که این هست. حالا کاری نداریم، میریم صفحه بعدی. خب حالا میایم با هم دیگه یه وایس گوش میکنیم که داخلش این 6 تا جمله است و توی این 6 تا جمله چیزی که روش تاکید کرده لینک کردن کلمه ها به هم دیگه است. همونطوری که مثلا ما تو فارسی این جوری حرف نمیزنیم و به هم دیگه میچسبونیم کلمه ها رو، گفتیم تو انگلیسی هم کلمه ها رو به هم دیگه میچسبونن. مثلا اینو اینجوری نمیخونن که we get up early on Saturday، اینجوری میخونن که we get up early on Saturday. خب الان وایسش رو گوش میکنیم و دقت میکنیم به این قضیه. 4.3 File 4B Pronunciation A 1 We get up early on Saturday. ببین we get up early on Saturday. We get up early on Saturday به هم دیگه میچسبونه اینا رو. خب حالا بعدیشو گوش کن. 2 I take a shower at 8. I take a shower at 8. حالا این خودش هم همه رو به هم نمیچسبونه. ما میتونیم بگیم I take a shower at 8. I take a shower at 8. بعدیو گوش میکنیم. 3 He starts work at 11. He starts work at 11. اون ساعت 11 کارشو شروع میکنه. He starts work at 11. بعدیو گوش میکنیم. 4 He has a coffee with breakfast. He has a coffee with breakfast. اون با breakfastش یه قهوه میخوره. He has a coffee with breakfast. خب 5 They speak on the phone every evening. They speak on the phone every evening. They speak on the phone every evening. خب هر عصر با هم با تلفن حرف میزنن. این پشمک خانومو یادتونه که گفتم خونه میخواد و اینا، خودم نگهش داشتم و اینکه خیلی داره گنده میشه. از گربه اولی هم گنده تر شده. خیلی هم گرمشه. پس میذارم بره. خب بعدیش 6 I write a lot of emails. I write a lot of emails. من یک عالمه ایمیل می نویسم. I write a lot of emails. اگه دوربینم داره تکون میخوره واسه اینه که پیشی داره تکونش میده. بسیار خب، پس فهمیدیم که این کلمه ها لینک میشن. اینو بلدیم دیگه. من هر دفعه براتون هر مثالی میزنم کلمه هاش لینک شده است. حالا توی تمرین بعدی میخوایم گرامر این درس رو یکم دیگه تمرین کنیم که چی بود پرپوزیشن های تایم و پلیس بود، مثلا at و این و فلان و این حرفا. اینجا مثال برامون 3 تا گذاشته in on at و اینجا هم یه سری چیز میز به هم ریخته بود که حالا الان ما مرتبشو داریم. مثلا برای in میتونیم اینجوری بگیم in March, in the winter, in the afternoon, in 2016. میتونیم بگیم توی مارچ، توی زمستون، توی بعد از ظهر، توی سال 2016. حالا برای on، برای تاریخ دقیق میتونیم از on استفاده بکنیم. مثلا on December 6th اینطوری خونده میشه. On Monday, on Saturday evening, on August 21st, on the weekend.
و برای at هم مثلا میتونیم بگیم at 6:30 at night at breakfast. خب ببین اینا خیلی قواعدی نیستن، باید با تمرین زیاد یاد بگیری و واسه همینه که اینجا هم داره تمرین زیاد بهت میده. گفته circle the correct preposition. preposition صحیح رو دورش خط بکش. مثلا I take a shower in the morning. They go on vacation in August. My sister studies economics at school. Okay? At school. In school هم میتونیم بگیم My brother goes to bed at midnight. داداشم نیمه شب میره میخوابه. Do you live at یا in یا to a house? Do you live in a house or an apartment? میگه توی یه خونه زندگی میکنین یا توی آپارتمان زندگی میکنین. بعد we have English classes on Tuesdays and Thursdays. میگه که ما سه شنبه ها و پنج شنبه ها English class داریم on Tuesdays and Thursdays. The children have lunch at school. بچه ها توی مدرسه نهار میخورن. The children have lunch at school. Tina works on the weekend. تینا on the weekend کار میکنه. Works on the weekend. Jack goes to the gym after work. میگه جک بعد از کارش میره جیم، میره ورزش میکنه. It's very hot in the summer. میگه که توی تابستون خیلی گرمه هوا که من الان دارم پس میدم قشنگ گرما رو. حالا توی این تمرین بهمون گفته complete the text with the correct prepositions. گفته با preposition های صحیح این تکست رو کامل بفرمایید. My name is Carlos Baez and I work in an office in New York City. میگه که من اسمم کارلوس باعزه و توی یک آفیس توی نیویورک سیتی کار میکنم. داخل دفتر توی نیویورک سیتی کار میکنم. During the week I get up at 6:30. در طی هفته توجه کن که من چجوری لینک میکنم کلمه ها رو. در طی هفته من 6:30 پا میشم. I go to work by train. با قطار میرم سر کار. But on Fridays I drive my car so I can visit my mother in the afternoon. پس چی شد؟ Go to work. گفتیم دیگه movement باشه. Go to work by train. But on Fridays I drive my car so I can visit my mother. میگه که ولی جمعه ها با ماشین خودم میرم که بتونم برم به مامانم سر بزنم. جمله بعدی I start work at 8:45 and I have lunch at work. میگه چی؟ میگه من 8:45 کارمو شروع میکنم. لطفاً برو لایک کن، کامنت بذار همین الان برو همین الان لایک کن، کامنت بذار، ممنونتم. I start work at 8:45. 8:45 کارمو شروع میکنم و and I have lunch at work. رفتی لایک کنی، کامنت بذاری، ببین این کلاس‌ها رو بخوای خصوصی بری جای بهت یاد بدن جلسه 1,000,000 تومان ازت میگیرم. من رایگان دارم برات میذارم و تنها چیزی که ازت میخوام لایک و کامنت و سابسکرایب و زنگوله است. لطفاً این رو انجام بده، ممنونتم. در نظر بگیر از این کلاس‌ها داری رایگان استفاده میکنی و تنها چیزی که ازت در ازاش میخوام اینه که این کارا رو انجام بدی. لایک، کامنت، سابسکرایب، زنگوله، شیر کن واسه کسی که میدونی انگلیسی میخواد یاد بگیره. ممنون میشم جدی بگیری یکم این کارا رو دیگه. از خواهش گذشته دارم میگم این کار بکن. خب I have lunch at work و سر کار غذا میخورم. In the summer در تابستان I work different hours. من ساعت کاریم فرق میکنه. Because on June 15th we changed to summer hours. این که به خاطر اینکه در تاریخ 15 ژوئن ما سویچ میکنیم به ساعتهای تابستانی. It's very hot in New York City in August, so most people go on vacation. میگه که توی آگوست نیویورک سیتی خیلی هوا گرمه، برای همین بیشتر مردم میرن مسافرت. اینجا دوباره سوالاییه که باید تو درباره خودت جواب بدی و من درباره خودم جواب دادم. گفته answer the questions about your daily routine. Write full sentences. گفته سوالا رو درباره دیلی روتین خودت جواب بده. جمله های کامل بنویس. Write full sentences. What time do you get up? چه ساعتی پا میشی? What time do you get up? I get up at about 7:30. دیدی چجوری لینک کردم؟ I get up at about شده I get up at about 7:30. But I wake up at about 7. این jawab منه دیگه. گفتم حدود ساعت 7:30 پا میشم ولی حدود 7 بیدار میشم. Where do you have breakfast? کجا صبحونه میخوری؟ از من پرسیده. من گفتم I have breakfast at work with my fellow coworkers. من سر کار صبحونه میخورم همراه کوورکرام، همراه همکارام. و حواست باشه که اینا رو من برای خودم دارم جواب میدم. این جواب درسته اینجا نیست. اگه میخوای جواب درستش برای خودت باشه باید برای خودت جواب بدی. من اینجا برنامه روزانه خودمو نوشتم. خب Do you go to work? Of course I do. سر کار میری؟ البته که سر کار میرم. سر 3 تا کار میرم. Of course I do.
Do you have a coffee in the morning? صبح قهوه میخوری؟ آره قبلا قهوه میخوردم. I used to drink coffee in the morning but not anymore. میگم که آره قبلا کافی میخوردم صبح ولی دیگه نه. But not anymore. Where do you have lunch? کجا نهار میخوری؟ I have lunch at work. من سر کار نهار میخورم. Where do you have lunch? I have lunch at work. When do you go to English classes? کی میری کلاس انگلیسی؟ که خب حالا من اینو اینطوری برداشت کردم که مثلا کی انگلیسی درس میدی. I try to record a little bit every night. من سعی میکنم هر شب یکم ریکورد کنم. Do you make dinner? I don't. آیا شام درست میکنی؟ I don't. I tend to eat junk food at night. I tend to eat junk food at night. junk food که یعنی هله هوله و چرت و پرته. خب tend to فلان چیز هم یعنی این که تمایل دارم که مثلا فلان کارو بکنم، احتمال اینکه فلان طوری فلان کارو بکنم بیشتره. حالا بعدی 8. What do you do in the evening? عصرا چی کار میکنی؟ I try to record some videos. Please hit like. من سعی میکنم که یک سری ویدیو ضبط کنم، لطفاً لایک رو بفشارید. Please hit like. خب و what time do you go to bed? چه ساعتی میری بخوابی؟ I go to bed before 12. من قبل از ساعت 12 میرم بخوابم. توی این یکی ویدیو میخوایم با هم دیگه درس فورسی از کتاب انگلیش فایل 1 ویرایش سوم رو یاد بگیریم. توی این درس قرار position of adverbs و expressions of frequency رو یاد بگیریم به اضافه ماها و چند تا از همون expressions of frequency که منطقش رو یاد گرفتیم چند تا از خودش هم یاد میگیریم. یکی از مثالاش همینجاست. این how often یا how often بستگی به اینکه چه گویشی رو بخوای بگی یک expression of frequency. مثلا میخوای بگی یه چیزی ماهی یه بار اتفاق میفته میگی once a month. مثلا how often do you eat fish? هر چند وقت یه بار ماهی میخوری. hardly ever. به ندرت. maybe once a month. شاید ماهی یه بار. خب میایم از تمرین اول شروع میکنیم. vocabulary, months, adverbs and expressions of frequency. توی تمرین اول 4.16 به همون گفته که complete the months in the phone calendar. listen and check. گفته ماه ها رو توی این تقویمی که توی گوشیه نگاه بکنیم. سعی کنیم کاملشون کنیم. و خب به جای اینکه ما بیایم اینا رو اینطوری کامل کنیم سه حرف این کامل همشه. 4.16 January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November و December و دوباره از اول. این شد ماه‌های سال. میریم صفحه 157 برای تمرینای vocabulary. میایم تمرین 2 و 3 رو اینجا با هم دیگه انجام میدیم. Expressions of frequency. اعلام تکرر یه داستانی. Complete the expressions. How often do you see your friends? Every day. برای کی گفته every day؟ برای موقعی که توضیحش میشه Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. خب برای موقعی که داره هفته ها رو میگه week 1, week 2, week 3 فلان میگیم چی؟ میگیم every week. W-E-E-K میشه week به معنی هفته. حالا اگر January, February, March فلان اینو باشه میگیم every month. هر ماه. every month. حالا مثلا وقتی توضیحش 2017, 2018, 2019 چی میشه؟ هر سال. every year. حالا مثلا میخوایم بگیم هفته یه بار، هفته دو بار. چجوری میگیم؟ مثلا once a week. هفته یه بار. once a week. twice a week. هفته دو بار. خب once, twice. 3 times a week. هفته 3 بار. گاهی اوقات این کلمه تو انگلیسی قدیمی thrice هم گفته میشه. 4 times a week. دوباره میایم میذاریم 4 times a year. وقتی که مثلا میگه توی January, April, July و اکتبر مثلا میرم چه میدونم واسه موقعیه که یه اتفاق سالی 4 بار اتفاق میفته. مثلا سالی 4 بار یارو میره شمال. آخرین باری که مسافرت رفتم یادم نمیاد. اینجا چند تا expression of frequency داریم. مثلا usually به معنی معمولاً، یا مثلا hardly ever به معنی به ندرت، خیلی کم پیش میاد. often به معنی اغلب، یا never به معنی هیچ وقت. sometimes به معنی چیه؟ به معنی بعضی وقتا، گاهی اوقات. درسته؟ خب توی این تمرین باید این جمله ها رو به این جمله ها ربط بدیم. این کلمه ها و این توضیحی که اینجاست راهنمای ماست. مثلا I always get up at 7 during the week. میگه که من همیشه در طی هفته ساعت 7 بیدار میشم.
بعد بی نوشته دیگه، میایم بیو میخونیم. در ادامهش چی گفته؟ I start work at 8 every day. من کارم رو هر روز ساعت 8 شروع میکنم. I start work at 8 every day. پس این چیز always، این هر روز ساعت 7 بیدار میشه، هر روز ساعت 8 کارش شروع میکنه. حالا بعدی یه پله پایین تر از always، often. خب معمولاً، اغلب. I often go to the movies after work. من اغلب بعد از کارم میرم فیلم میبینم. خب این کدوم میشه؟ این میشه about 7 or 8 times a month. ماهی 7-8 بار میرم فیلم میبینم. پس این میشه A. میایم اینجا می‌نویسیم A. خب حالا usually I usually finish work at 6 o'clock. من معمولاً کارم ساعت 6 تموم میشه. But on Fridays we stop at 3. ولی جمعه ها ساعت 3 کارم تموم میشه. خب مثل پنجشنبه ما که کارشون کمتره. پس میایم اینجا می‌نویسیم C. حالا I sometimes meet a friend for lunch. من گاهی اوقات با یکی از دوستان میرم نهار میخورم. Sometimes، گاهی اوقات. معمولاً مثلا ماهی 2 بار 1 بار رو میگیم گاهی اوقات. I sometimes meet a friend for lunch. گاهی اوقات با یه رفیقم میرم نهار میخورم. I hardly ever go to the theater. من خیلی به ندرت پیش میاد که برم theater. مثلا once or twice a year. سالی 1-2 بار. و I never have coffee. I don't like it. من هیچ وقت قهوه نمیخورم. چرا؟ چون که خوشم نمیاد ازش. میایم می‌نویسیم اینجا آیه کوچیک میذاریم که حالا مشخص باشه. وایسش هم میایم گوش میکنیم تا خیالمون راحت باشه. 4.18 3. Adverbs of frequency. 1. B. I always get up at 7 o'clock during the week. I start work at 8 o'clock every day. پس این اولی بود دیگه. I always get up at 7 o'clock during the week. در طی هفته، در طول هفته همیشه ساعت 7 صبح بیدار میشم. و اینم بقیهشه. I start work at 8 o'clock every day. من هر روز ساعت 8 کارمو شروع میکنم. بعدیشو میایم گوش میکنیم. 2. A. I often go to the movies after work. About 7 or 8 times a month. میگه که من اغلب بعد از کارم میرم فیلم نگاه میکنم. About 7 or 8 times a month. حدود ماهی 7-8 بار. خب 3. C. I usually finish work at 6 o'clock, but on Fridays we stop at 3 o'clock. پس میگه که من usually معمولا کارم ساعت 6 تموم میشه، ولی روز آخر هفته طوری ساعت 3 تموم میشه کارم. خب 4. 4F. I sometimes meet a friend for lunch. About once or twice a month. میگه که گاهی اوقات یه دوستم رو ملاقات میکنم برای نهار. نهارم میشه لانچ دیگه. اگر یه دونه A وسط L و U باشه به معنی پرتاب کردن، موشک پوشک و این حرفا. خب 5. E. I hardly ever go to the theater, only once or twice a year. میگه که خیلی به ندرت میرم تئاتر ببینم، فقط مثلا سالی 1-2 بار. خب 6. D. I never have coffee. هیچ وقت قهوه نمیخورم. I don't like it. قهوه دوست نداره یا رو قهوه نمیخوره. خب حالا توی تمرین 4.19 بهمون گفته که اینا رو تکرار کنیم، اینایی که هایلایت شده رو. خب 4.19 3. Adverbs of frequency. ادوربای فریکونسی یعنی اینا. Always. Always همیشه. Always بگو. Often اغلب بگو. Often. Usually معمولاً. Sometimes بعضی وقتا، گاهی. Hardly ever به ندرت پیش میاد. Never هیچ وقت. صدای CBR رو شنیدی؟ حالا از دور قشنگه ولی وقتی همیشه در خونمونه خیلی حال نمیده. اینا از این. Normally مثل usually، معمولاً، نرمالاً. خب I normally get up early. I usually get up early. خب برمیگردیم صفحه 34 بچه ها. توی صفحه 34 اومده توی بخش گرامر بهمون گفته که position of adverbs و expressions of frequency، موقعیت ادوربا و این expressions of frequency که مثلا میگیم تکرر یه چیزی رو اعلام میکنیم. گفته که read the text about teenagers in the US. Are teenagers in your country similar? میگه که این مقاله رو درباره تینیجرهای توی United States of America بخونید. درباره تینیجرهای آمریکا بخونید.
آیا تینیجرهای توی کشور شما همین جوری هستند؟ و تینیجرهای کشورمون لطفاً لایک کنید و کامنت بذارید و سابسکرایب کنید. یه دقیقه اکانت بسازید تو یوتیوب، سابسکرایب کنید، کامنت بذارید، من آشنا بشم باهاتون. میایم میخونیم American teenagers may for the first time in the nation's history live shorter lives than their parents because of their unhealthy lifestyles. برای اولین بار در تاریخ این کشور ممکنه که تینیجرها زندگیشون طول عمرشون از پدر مادرشون کمتر باشه به خاطر unhealthy lifestyleاشون، به خاطر طرز زندگی های ناسالمشون. According to recent research. According to یعنی با توجه به، با استناد به. According to recent research 96% spend more than 5 hours looking at a screen every day. 96% هر روز بیش از 5 ساعت دارن به یه صفحه نگاه میکنن. Spend یعنی میگذرونن. Spend more than 5 hours looking at a screen every day. Every day هم یعنی هر روز. 86% hardly ever eat fruit or green vegetables. 86% به ندرت سبزیجات یا میوه میخورن. 75% 75% don't usually sleep for 8 hours a day. The average is 7 hours. میگه که 75% معمولا روزی 8 ساعت استاندارد رو نمیخوابن و 7 ساعت میخوابن. 34% eat fast food at least once a day. میگه 34% حداقل روزی یه بار فست فود میخورن. 33% 33% drink more than 4 sugary drinks every day. 33%شون بیش از روزی 4 تا نوشیدنی شکردار میخورن. 31% are often very stressed. 31% خیلی معمولا استرس دارن و 25%شون هم 25% never play sports or exercise و 25% هم هیچ وقت ورزش نمیکنن. خب نظر شما چیه؟ تینیجرهای ما الان چجوریان؟ خب این خود من که اینو دارم بیش از 5 ساعت به اسکرین نگاه کنم. هارلی ایور دارم خودم. روزی 8 ساعت رو میخوابم. فست فود زیاد نمیخورم، نه نوشابه 4 تا نه مثلا روزی یکیو میخورم و استرس رو که 100% هم و ورزشم نمیکنم. شرمنده. خب حالا یه چیزی رو اینجا بهت الان یاد میدم. ادوربای فریکونسی مثل usually معمولا قبل از مین ورب قرار میگیرن، بعد از ورب بی قرار میگیرن. یعنی چی؟ مثلا اینجا نگاه بکنیم، مثلا ورب بی مثلا اینجا یه آر آفنه، میبینیم که قبل از اکسپرشن فریکونسی مون اومده، یا مثلا این یکی مین وربمونه، این قبل از مین وربمون اومده. اوکی؟ و یه داستان دیگه expressions of frequency go to the کجای sentence go to the end of the phrase of or a sentence. مثلا once a day ایناش میبینی every day آخر جمله اومدن اینا every day. Okay. خب بچه‌ها میپریم صفحه 130 گرامر بانک 4C. بسیار خب توی صفحه 130 بخش 4C میایم نگاه میکنیم I always watch TV in the evening. خب ببین اولا که وربمون بعد از این ادورب فریکونسیمون اومده always watch، بعد in the evening اونم آخرش اومده do you usually sleep. ببین نگاه کن دوباره مین وربمون قبلش این چیزا اومده، بعد آخرش هم 8 hours a day مثلا فلان موقع روزمون رو آخر جمله آوردیم. خب she sometimes plays sports. میگه که اون بعضی وقتا مثلا ورزش میکنه، تمرین ورزشی میکنه. خب she doesn't often go to bed late. اون معمولاً اغلب دیر نمیخوابه، اغلب زود میخوابه. خب they're hardly ever late. پس یه فرقی که اینجا داره نگاه کن they are دیگه، ورب آرمون ورب بیمون در واقع قبل از این hardly ever و often و usually و فلان اون میاد. he isn't stressed. نگاه کن is not دیگه، پس is اما is و آرمون قبل از often و usually و فلان میاد. are you usually in this classroom. آیا تو معمولا تو این کلاس هستی؟ حالا بعد چیزی که مثلا این بالا هم داشتیم اینه که این twice a week و every day و نمیدونم once a month و فلان نرفا اون آخر جمله میاد. نمیایم بگیم twice a week I have English classes، میگیم I have English classes twice a week. خب پس چی شد نکته‌ای که یاد گرفتیم زیر پوستی؟ اول این که از ادورب ها و expressions of frequency استفاده میکنیم تا بگیم هر چند وقت یه بار یه کاری رو انجام میدیم. مثلا how often do you cook. I cook
every evening. میگه که هر چند وقت یه بار میپزی غذا. میگه که هر شب هر عصر من میپزم غذا. Adverbs of frequency go before the main verb. میگه که adverb of frequency قبل از main verb قرار میگیرن. خب مثل چی؟ مثل اینجا که مثلا main verb اون اینجا goه، often go. این قبل از این goه اومده. اینجا play، اینجا sleep. میبینیم قبل از این اومده. اینجا watch. خب in negative sentences the adverb of frequency goes between don't or doesn't and the verb. میگه که تو جمله های منفی adverb frequency اون میاد بین don't doesn't و verb اون. مثلا she doesn't usually sleep late. اینا اینجا she doesn't often go to bed late. نکن اومده بین doesn't و main verb مون. خب adverb های frequency مون بعد از be توی جمله های مثبت و منفی میرن، بعد ام و ایز و آرمون میان. همونی که اینجا بهت اشاره کردم they are isn't he isn't فلا اینا میبینیم که بعد اینا اومدن. در جمله های سوالی با ورب بی، یعنی جمله های سوالی که ام و ایز و آر دارن، ادورب فریکونسی مون بعد از سابجکت میاد. نگاه کن ادورب فریکونسی مون بعد از سابجکت اومده. حالا مثلا hardly ever و never رو که میخوایم استفاده کنیم وربو مثبت میاریم. مثلا میگیم he is never stressed، نمیگیم he isn't never stressed. اشتباه میشه، این ممکنه نزدیک به ابانیکس بشه. خب ما ابانیکس نمیخوایم یاد بگیریم. He's never stressed، پس اینجوری یاد بگیر. Expressions of frequency usually go at the end of a sentence or verb phrase. میگه که اینایی که آخر جمله میاد. میگه که این مثلا هفته 2 بار نمیدونم هر روز فلان حرفامون آخر جمله یا فریزمون میاریم میگیم. به همین راحتی. حالا میایم این طرف تمریناشو حل میکنیم. تمریناش هم خیلی آسونه. اینجا ما قراره که یک کلمه رو بکاریم توی جمله تا مقداری که اون کار رو انجام میدیم توی زندگیمون مشخص بشه. مثلا میخوام بگم که من هر روز قدم میزنم تا سر کار. چی میگم؟ میگم I always walk to work. من همیشه قدم میزنم تا محل کارم. Do you wear glasses؟ حالا مثلا این باید اینجوری باشه که Do you usually wear glasses؟ کاری که میکنیم اینه که این کلمه رو جایی که قرار میگیره من با یه نقطه مشخص میکنم. مثلا این always و نقطه اینجا میذارم، یعنی اینکه I always walk to work. Do you usually wear glasses؟ بعد از subject اومده دیگه. خب I'm bored، این کجا میاد؟ I'm hardly ever bored بعد از امویز و آرمون و قبل از ورب اصلیمون قرار میگیره. خب she و sometimes قرار بگیره. She sometimes does the housework. پس این همینجا میاد. She sometimes does the housework بعد subject قبل main verb. We go to the movies. Hardly ever. We hardly ever go to the movies. خب بعد از subject قبل از main verb. Why are you late؟ حالا با always. Why are you always late؟ Why are you always late بعد از subject قبل از main verbمون. خب My girlfriend's stressed. حالا میخوایم بگیم که هیچ وقت استرسی نیست. میگیم که my girlfriend is never stressed. اینجا قرار میگیره. Never stressed. Does it rain in December؟ حالا میخوایم با often بیاریم. میگیم Does it often rain in December؟ آیا زیاد بارون میاد توی دسامبر؟ حالا یه سری کلمات به هم ریخته داده. یادت باشه که این اهمیت کمی دارن این تمرینا. گفته که اینا رو مرتب بکنیم تا جمله بسازیم. She always gets up at 6. مرتب شدهش مرتب نشدهش اینجوریه که always she at 6 up gets. خب اوکی، دست در نکنه. حالا میایم بعدی. For late never I am class. I am never late for class. اوکی؟ I am never late for class. پس میایم اینجا اینو قرارش میدیم، جاش کمه. Eat ever fast hardly we food. چی میشه؟ میشه we hardly ever eat fast food. ما خیلی کم پیش میاد که fast food بخوریم. خب بعدی What work you usually time do finish. What time do you usually finish work؟ معمولاً کی کارت تموم میشه؟ Parents out night often might go don't at. My parents don't often go out at night. Always brother lunchtime is my hungry at. My brother is always hungry at lunchtime. میگه که داداشم همیشه موقع نهار گشنشه. عجیب. Don't homework always our we do. We don't always do our homework. ما همیشه کار خونه‌مون رو انجام نمیدیم. بعضی وقتا هم میبندیم به درخت. You work usually
to do drive. Do you usually drive to work? آیا تو معمولاً رانندگی میکنی تا محل کارت؟ Hardly teacher angry is our teacher is hardly ever angry. خیلی کم پیش میاد که تیچر ما عصبانی باشه. خیلی خب برمیگردیم بچه صفحه 34 همونطور که اینجا نوشته. خب حالا میایم توی بخش 4.21. گفته listen to the words and sound then listen and repeat. گفته که گوش کنیم و تکرار کنیم. حالا ما از اول تکرار هم میکنیم. 4.21 house صدای ه. How hardly happy healthy high have و hungry. صدای ه رو ما اونطوری که میخوایم تو این درس یاد بگیریم تو فارسی همونجوری داریم، پس این تمرین خیلی چیز سختی نیست برامون درکش. بعد گفته listen and circle one word where H is not pronounced. گفته که گوش کنید و یک کلمه‌ای که توش H تلفظ نشده رو پیدا بکنین. Then practice saying the sentences. بعد گفتن جمله ها رو تمرین کنید. Harry is a hairstylist. هری یک آرایشگره. Harry is a hairstylist. میان گوش میکنیم. 4.22 Harry's a hairstylist. he. خب پس همه هاش تلفظ شده. He hardly ever has breakfast. He hardly ever has breakfast. همه هاش دوباره تلفظ شده. He's often in a hurry. He's often in a hurry. اون اغلب عجله داره. He's often in a hurry. خب He usually has half an hour for lunch. He usually has half an hour for lunch. میگه که اون معمولا نیم ساعت برای نهارش وقت داره. He usually has half an hour for lunch. و اینجاست که ه تلفظ نشده. بعد He often has a hamburger for dinner. He often has a hamburger for dinner. میگه که اون اغلب برای شام یه همبرگر میخوره. خب Harry isn't very healthy. Harry isn't very healthy. هری خیلی زندگی سالمی رو نمیگذرونه. حالا توی تمرین بعدی صفحه بعدی گفته look at the photos and read the text. گفته این عکس‌ها رو ببینید و متن رو بخونید. What are the blue zones؟ میگه که blue zone ها چی هن؟ منطقه های آبی چی هستن؟ How old do you think Alexis and Maria are؟ پس دو نفر به اسمای الکسیس و ماریا قرار ببینیم و قرار حدس بزنیم که اینا چند سالشونه. خب فول صفحه کردم چون دوربینه نمیدونم چرا تصویرش داشت خراب مراب میشد. گفته که Look at the photos and read the text. خب میخونیم. نگاه کن عکس رو ببین که عمو داره برات بک فلیپ میزنه. اگه جی تی ای بود الان براش پول میومد تو حسابش و مثلا همه خوشحالن. سالمندا رو ببین چقدر سالم و سر حالن، همه ماشاءالله بزنن به تخته. حالا What are their secrets؟ رمز و رازشون چیه؟ What do the Greek island of Ikaria, the Nicoya Peninsula in Costa Rica, and the island of Okinawa in Japan have in common؟ میگه که این جاها جزیره یونانی ایکاریا و نیکویا پنینسولا توی کوستاریکا و اوکیناوا توی ژاپن چه چیز مشترکی با هم دیگه دارن؟ جوابش اینه که همه این سه تا جا به اضافه لوما لیندا در کالیفرنیا و ساردینیا در ایتالیا جزو 5 تا جای بلو زون نامیده شده هستند. They are the 5 so-called blue zones. So-called یعنی اینطور که بهشون میگن so-called blue zones. The best places in the world to live if you want to have a long and healthy life. میگه که بهترین جاهای دنیا برای زندگی اگر که میخوای زندگی سالم و سرحال داشته باشی. Many people there live until they are 100 or more. میگه که خیلی از مردمی که اونجا هستن تا وقتی 100 سالشون یا حتی بیشتر هم بشه زندگی میکنن. So what are their secrets؟ خب رمز و رازشون پس چیه؟ میام نگاه میکنیم میبینیم که عمو داره لبخند میزنه. Alexis as a construction worker from Ikaria. الکسیس یک کارگر ساختمانی از ایکاریاست با این سنش ماشاءالله. خب Maria from Nicoya cooks and goes to the market every day. میگه که ماریا از نیکویا آشپزی میکنه و هر روز میره به مارکت. و اینم از این. پس فهمیدیم که بلو زون ها چی هن؟ اسم این درس هم بلو زونز بود. 4.23 1. What do you do? I work in marketing. خب این
در واقع فایلی که واسه وایس این هست هیچ ربطی به این نداره و میتونیم بگیم که درسمون تموم شده. خب بچه‌ها من متن این وایس رو پیدا کردم، متن این ویدیو رو میایم با هم دیگه میخونیمش. گفته که Okinawa is an island about 400 miles south of Japan. It is a beautiful island. میگه که اوکیناوا یک جزیره‌ایه که حدود 400 مایل جنوب ژاپنه. It is a beautiful island with wonderful beaches and clear blue water. میگه که یک جزیره بسیار زیباست با ساحل‌های عالی و آب آبی شفاف. It also has more centenarians. میگه که سنتنریان هم بیشتر از داره. حالا الان میگیم بیشتر از چی. سنتنریان حالا میاد توضیح بده. People who are 100 years old or more. پس فهمیدیم کسایی که 100 سال یا بیشترشونه بهشون میگن centenarian. People who are 100 years old or more. خب centenarian. پس میگه که It also has more centenarians than anywhere else in the world. پس از اینجا اومدم اینجا. Than anywhere else in the world. What's more, they seem to age more slowly than other people. میگه که و به نظر میاد که بیشتر یعنی یواشتر از بقیه مردم هم سنشون میگذره، یواشتر پیر میشن. خب according to scientists با توجه به حرف دانشمندا people there who are actually 70 often have the bodies of 50-year-olds. میگه که با توجه به ساینتیستا دانشمندا کسایی که اونجا 70 سالشونه بدن یک مرد 50 ساله رو دارن، بدن یک آدم 50 ساله رو دارن. Many of them are very healthy all through their lives. میگه که خیلی هاشون در کل زندگیشون خیلی زندگی سالمی رو میگذرونن. خب از اینجا What's their secret? Most people think it's because of their healthy lifestyle. رازشون چیه؟ خیلی ها فکر میکنن که به خاطر زندگی سالمشونه. They don't have big meals. غذاهای بزرگ نمیخورن. They have a cultural habit called harahachi, which means they always stop eating before their food. میگه که یک عادت فرهنگی به نام هاراهاچی دارن که معنیش اینه که همیشه قبل از اینکه دلشون پر بشه شروع غذا خوردن رو تموم میکنن. They usually just have fish and vegetables, especially sweet potatoes, and they eat a lot of seaweed, which is one of the healthiest foods that there is. میگه که و در ضمن ماهی و سبزیجات خیلی میخورن، به خصوص سیب زمینی شیرین و یه عالمه سیوید میخورن، علف دریایی میخورن which is one of the healthiest foods that there is که یکی از سالم ترین غذاهایی که وجود داره. میگیم اگه یکی مثلا خفن ترین چیزایی که there is یعنی یکی خفن ترین چیزایی که وجود داره. But diet isn't the only reason why they live so long. The Okinawans are very active and they often work in their gardens until they're 80 or more. میگه که ولی رژیم تنها چیزی نیستش که باعث میشه خیلی عمرشون طولانی باشه. اوکیناوایی ها خیلی فعال هم هستن و خیلی وقتا توی باغشون کار میکنن تا وقتی 80 یا بیشتر سالشون میشه. Many of them also do tai chi or martial arts. این خونده میشه مارشال. خب مارشال به معنی هنرهای رزمی، ورزش‌های رزمی. میگه خیلی هاشون تایچی یا ورزش‌های رزمی کار میکنن هر روز every day. میبینیم که آخر جمله آورده They have a good social life. خیلی زندگی اجتماعی خوبی دارن. They visit friends or family and a lot of them belong to community centers. میگه که سر به دوستا و خانواده‌شون میزنن و خیلی هاشون به مثلا فرهنگ سراهاشون میرن. کامیونیتی سنتر یه جایی مثل فرهنگ سرا واسه ماه. خب Some play the traditional Okinawan guitar, an instrument similar to a banjo. و میگه که بعضیاشون هم traditional Okinawan guitar میزنن که یه همچین چیزیه. traditional Okinawan guitar این شکلیه، شبیه بانجوه، مثل این که پوست مار توش استفاده شده، همچین چیزیه. An instrument similar to a banjo. The old people of Okinawa are very positive and happy with their lives. میگه که مردم پیر اوکیناوا خیلی مثبتن و با زندگیشون خوشحالن. They aren't stressed. استرس زده نیستن because they're never in a hurry. چون هیچ وقت عجله ندارن. Their spiritual lives are important to them. زندگی های معنویشون براشون اهمیت داره. Especially to women. به خصوص واسه خانوما. And many of them meditate every day. و خیلی هاشون هر روز مراقبه میکنن. meditate میکنن، مراقبه میکنن. In Okinawa, people say you are a child یا you're a child until you are 55. میگن تا وقتی 55 سالته بچه‌ای. And when you reach 97, your local town holds a special ceremony called Kajimaya
to celebrate the fact that now it's time to be young again, to be free of all responsibilities and to simply enjoy life. میگه که و وقتی هم که به 97 سالگی میرسی شهرتون یه جشن برات میگیره به اسم کاجیمایا، برای اینکه جشن بگیره این واقعیت رو که الان وقت اینه که دوباره جوون باشی، دست از یعنی همه مسئولیتات دست از سرت برداشتن و وقتشه که دوباره از زندگی لذت ببری به این ترتیب. خب حالا میایم اینجا اینا رو true or falseشون میکنیم. نوشته که the island of Okinawa is in the north گفته the island of Okinawa is north of Japan. گفته جزیره اوکیناوا شمال ژاپنه. میایم میگیم که false. 70-year-old Okinawans have the bodies of 50-year-olds. True. میگه که 70 ساله های اوکیناوایی بدنهای 50 ساله ها رو دارن. Harahachi means stop eating before you're full. درسته. هاراهاچی به معنی اینه که قبل از اینکه تموم سیر بشی دست از خوردن بردار. The Okinawans don't eat meat or fish. که این اشتباهه چون که فش زیاد میخوردن. They eat a lot of seaweed. درسته. یه عالمه seaweed میخوردن. They do yoga every day. که خب این میتونه درست باشه ولی حرفی از یوگا نزد فکر میکنم. The Okinawans are often in a hurry. میگه که خیلی وقتا عجله دارن که اینم اشتباهه. When Okinawans reach 100 they have a ceremony called kajimaya. که نه 100 نبود، وقتی 97 میشدن این جشن رو واسهشون میگرفت. و همین. سلام، من سامانم و این مریدا و توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه ورکبوک درس فارسی از کتاب انگلیش فایل 1 رو حل کنیم و بریم جلو. توی تمرین اول، توی تمرین vocabulary بهمون گفته که put the letters in order to make months. Write the months in order. Remember to start with a capital letter. گفته که این کلمه هایی که اینطوری به هم ریختن رو مرتب کنیم تا ماه ها رو بنویسیم و بعدش ماه ها رو به ترتیب بنویسیم. ترتیب ماه ها رو یاد گرفتن الان خیلی برای تو توی اولویت نیستش، پس فقط میایم مرتب کردن اسماشون رو با هم دیگه یاد میگیریم. خب من برات نوشتم جواب رو طبق معمول همیشه، ولی خیلی تابلوه دیگه. این میشه سپتامبر، این میشه اپریل، این میشه نوامبر، این میشه آگست. اصلا تابلوه دیگه، هیچ حروف مشترکی تقریبا ندارن که اشتباهشون بتونیم بگیریم. پس شد January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December و میره از اول. خب حالا میایم توی بخش بعدی The Time Quiz. ببین چه زحمت کشیدن برامون گرافیک درست کردن، دمتون گرم. The Time Quiz. How many minutes in an hour? 60. گفته چند تا دقیقه توی یه ساعت هست؟ 60 تا. 60. چند تا ماه توی یه سال هست؟ How many months in a year? چند تا ماه توی یک سال هست؟ 12 ماه. How many days in a week? چند تا روز توی یه دونه هفته هست؟ 7 تا روز هست توی یه هفته دیگه. خب How many seconds in a minute? چند ثانیه توی یه دونه دقیقه هست؟ 60. دوباره 60 تاست. How many weeks in a month? چند تا هفته توی یه ماه هست؟ 4 تا هفته توی یه ماه هست. خب حالا یکم بیشتره ولی حالا اوکی. How many hours in a day? 24. چند تا ساعت توی یه روز هست؟ 24 ساعت دیگه، شنیدیم 24 ساعت روز. خب How many days in June? توی ماه جون چند تا روز داریم؟ حالا مهم نیست اینا رو یاد بگیر. 30 روز داریم. از ماهای 30 روز هست. How many weeks in a year? چند تا هفته توی یه دونه سال هست؟ 52. هر سال 52 هفته داره بچه‌ها. حالا این طرف صفحه اومده بهمون گفته complete the sentences with an adverb or expression of frequency. گفته با یه adverb یا expression of frequency اینو کامل بکنیم. مثل چی؟ مثل twice, never, twice a week یا never یا usually یا once a year یا sometimes, 3 times a week فلان این حرفا. خب جوابش که نوشته شده است میایم با هم دیگه منطقیشو نگاه میکنیم. I go to the gym twice a week on Mondays and Thursdays. خب 2 تا روز گفته، پس میایم اینجا twice رو خودش نوشته. میفهمیم که اینجا باید twice باشه. بعد he جای خالی eats meat که never He's a vegetarian. پس این vegetarian که ببینیم متوجه میشیم که این بابا کسیه که هیچ وقت گوشت نمیخوره. خب He never eats meat. She usually starts work at 9 o'clock but on Mondays
she starts at 10. میگه که اون معمولاً ساعت 9 کارش رو شروع میکنه ولی دوشنبه ها ساعت 10 شروع میکنه. But on Mondays she starts at 10. She usually starts work at 9 o'clock. But on Mondays she starts at 10. میگه که اون معمولاً ساعت 9 شروع میکنه کارش رو ولی دوشنبه ها ساعت 10 شروع میکنه. پس میگیم معمولاً، نمیگیم always. و بچه‌ها یه خواهشی دارم، اگه از این ویدیوها استفاده میکنید و براتون مفیده و چیزایی یاد میگیرید که همیشه هر روز زندگیتون میتونید ازش استفاده کنید، من فقط یه چیز ازتون میخوام، اونم اینه که لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید، شیر کنید. اینا همش یه چیز به حساب میاد. در نظر بگیرید که این کلاس‌ها رو اگر می‌خواستید پول بدید چقدر تا الان باید به اندازه تویوتا کمری هزینه می‌کردید تا I see my parents once a year in December. من پدر مادرم رو سالی یه بار توی دسامبر می‌بینم، توی ماه دسامبر می‌بینم، مثلا توی کشور دیگه شاید زندگی می‌کنه. خب they usually walk to work. اونا معمولاً تا سر کارشون راه میرن، پیاده راه میرن. But they sometimes drive. ولی اونا بعضی وقتا هم رانندگی میکنن. But they sometimes drive. I have English classes. جای خالی. حالا میایم اینجا نوشتیم جوابشو ولی نگاه میکنیم چی گفته. Monday, Wednesday and Friday. 3 روزو گفته. پس میگیم 3 times a week. I have English classes 3 times a week. حالا اینجا بهمون یه سری جمله فابریکی داده. گفته که اول اینا رو بسنجیم ببینیم درستن یا غلطن. اگه غلط بودن باید بگیم درستش چیه. اگه درست بودن که خب میگیم درست کافیه. خیلی خوب. اگه خیالم راحت باشه که لایک کردی، کامنت گذاشتی، سابسکرایب کردی، زنگوله رو زدی، اولیشو میخونیم. Pilots often sleep in hotels. گفته که خلبانا اغلب تو هتل متلا میگیرن میخوابن. Often. خب این درسته. The children every day walk to school. این اشتباهه. باید بگیم the children walk to school every day. خب Mike drives sometimes to work. این اشتباهه. این باید قبل ورب اصلیمون بیاد. Mike sometimes drives to work. My girlfriend is never late. دوست دخترم هیچ وقت دیر نمیاد. درسته. They every summer go to the beach. خب این اشتباهه. باید بگیم they go to the beach every summer. هر تابستون میرن ساحل. خب Ellie 3 times a day drinks coffee. اشتباهه. باید بگیم Ellie drinks coffee 3 times a day. My brother hardly ever shaves. میگه که داداش من خیلی به ندرت شیو میکنه. که خب چرا تو اینو میدونی؟ و اینکه ایشالله منظورش ریشاشه. We twice a week study English. اشتباهه. We study English twice a week. گفتیم این twice a week و twice a month و فلان این حرفا بعد آخر جمله بیاد. خب I always am stressed. I am always stressed. خب ببین این جمله بالایی یه حالتی داره که میتونه درست باشه. مثلا یکی ازت بپرسه آیا تو استرس داری، الان تو بخوای بگی من همیشه استرس دارم، این جمله اولی درسته. میگی I always am stressed. من همیشه استرس زده هستم. خب I see my grandparents every weekend. من هر آخر هفته grandparents همو میبینم که این درسته. correct. حالا توی صفحه بعدی گفته write sentences. جمله بنویسید. Use the verbs in the box and the words in parentheses in the correct place. گفته که جمله بنویسید. از وربایی که تو جمله است و کلمه هایی که تو پرانتزه توی جای درستشون استفاده بکنید. چیزایی هم که توی باکسه be, do, get up, go فلان have, see, sleep, take این حرفا. حالا we / the housework once a week. We do the housework once a week. یا مثلا بعدی they جای خالی pizza for dinner و بعد never بذاریم. They never have pizza for dinner. خب پس یه never و یه have اینجا اضافه شده. My mother shopping توی پرانتزم every morning. پس میگی my mother goes shopping every morning. خب I جای خالی for 8 hours hardly ever. و این سوالش اشکال داره. جوابش میشه I hardly ever sleep for 8 hours. ولی از این sleep اینجا حرفی نزده بود خودش. We فلان our friends every weekend. We see our friends every weekend. خب I usually get up at 6:45. خب پس چی بوده؟ I / at 6:45 usually. پس میگیم I usually get up at 6:45. من معمولاً 6:45 پا میشم. My children / happy always. My children are always happy. بچهای من همیشه خوشحالن، اسکلن. She the dog for a walk 3 times a day. میگیم she takes the dog for a walk 3 times a day. سگر رو روزی 3 بار میبری که قدم بزنن. خب حالا توی تمرین بعدی ببین یه سری آدم، یه دونه مت، یه دونه بکی، یه دونه هم توه. خب که من برای تو رو ننوشتم که برای خودت بنویسی. این تیکا هم هر کدومی معنی داره. مثلا 5 تا تیک میشه always. مثلا relaxed. این مت وقتی برای ریلکس 5 تا تیک داره میگیم که مت is always relaxed. یا مثلا وقتی بکی 5 تا تیک برای sick داره میگیم که بکی is always sick. اینجاست
5 تا تیک داره میگیم Becky is always sick. بچه‌ها خیلی گرمه. حالا میایم اینا رو که نگاه کردیم، حالا فکر کن که هی داریم نگاه میکنیم، میایم این طرف اون طرف. Matt usually sleeps for 8 hours. Matt معمولاً 8 ساعت میخوابه. معمولاً. خب He is always relaxed. اون همیشه ریلکسه. مت همیشه ریلکسه. خب He sometimes plays sports or exercises. گاهی اوقات ورزش میکنه، تمرینات ورزشی کششی فلان میکنه. He often eats healthy food. اون معمولا غذای سالم میخوره و He is never sick. اون هیچ وقت مریض نمیشه. He is never sick. بعد Becky sometimes sleeps for 8 hours. بکی بعضی وقتا 8 ساعت میخوابه. She is often relaxed. اون معمولا ریلکسه. She never plays sports or exercises. اون هیچ وقت اسپورت و اکسرسایز نمیکنه. ببینیم که این خط تیره به معنی نوره. خب She hardly ever eats healthy food. اون خیلی به سختی به ندرت پیش میاد که غذای سالم بخوره و she is always sick. اون همیشه مریضه که خب یه ارتباطی بین مریضی و این رفتار بد زندگانیش باید پیدا بکنه و گفتیم توی تمرین آخر که complete the sentences with words from the list. گفته که این جمله ها رو با کلمه های توی این لیست کامل بفرمایید. و اینجا یکی از جاهایی که این کتاب اشتباه داره، مثلا her husband always in a hurry. این اشتباهه، باید بگه her husband is always یا her husband's always in a hurry. خب اینو باید حواسمون باشه که اینجا این یه دونه is کم گذاشته. خب Her husband is always in a hurry. My headphones are at home. His mother is in the hospital. Her lunch is half an hour. Helen is a hairstylist. The children are healthy and happy. خب این صدای ه، ما صدای ه رو بلدیم و فقط یه دونه از اینا هستش که توش ه تلفظ نمیشه و اونم hour. H یا H is not pronounced in hour. توی ساعت پرونانس نمیشه. و دمت گرم خیلی گرمه. لطفاً لایک کرده باش و کامنت گذاشته باش، خیلی لازمه این کار. و همین پرچمت بالاست. اگه امروز تولدته، تولدت مبارک. اگه نه عیدت مبارک. هر روزت نوروزت پیروز. و همین من سامانم و فعلا خداحافظ.